خب دوباره برگشتیم. میکروفون داریم. فکر کنم صدا خوب باشه. من کامنت ها رو ببندم اگر مشکلی نیست دیگه. بله. خب امیدوارم مشکلی توی صدا و تصویر نباشه. شروع کنیم اگر موافق هستید. بسیار عالی. ساعت شد 9:02 22 اسفند 1403. برای اینکه وقتی این فایل در واقع دانلود میشه در تاریخش مشخص باشه. پس ساعت 9:02 22 اسفند 1403 هست. در خدمتتون هستم با یک برنامه زنده دیگه و یک بررسی کتاب. کتابی رو که میخوام بررسی کنم احساس میکنم که هم از نظر زندگی شخصی برای خیلی ها ممکنه یه روشنگری هایی داشته باشه، هم برای اونایی که درمانگرن، هم اونایی که میخوان مشاوره به افراد اطرافشون بدن و در واقع در حوزه های روان درمانی و مشاوره فعال هستن. من احساسم اینه یکی از اون حوزه های به شدت مورد غفلت هست. کتاب اسمش هست Solitude: The Science and Power of Being Alone. در واقع سالیتود رو هم باید ترجمه کنیم به خلوت، نه تنهایی. من فکر میکنم لغت عزلت یا خلوت مناسب تره. حالا خواهم گفت که فرق اینا چیه و چه اتفاقی میفته. علم و قدرت تنها بودن. 3 نویسنده داره. نتا وینستاین یا واینستاین از ریدینگ یونیورسیتی انگلیس هست، استاد روانشناسی هست. فرد دیگه توی وی گوین، اون فامیلش رو خیلی سخته تلفظش، فقط میدونم که میگن 30% مردم ویتنام فامیلشون گوینه، که حالا اون گوین یا اوین تلفظ میشه. درهم یونیورسیتی هست و ویتنامی الاصله، ولی از حوالی 15 سالگی مهاجرت کرده و به انگلیس رفته. پس 2 نفر داریم. نفر اول روانشناس اجتماعی است، نتا وینستاین یا واینستاین، و گوین روانشناس بالینی است، و نفر سوم هم هیتر هانسن که به نظر میاد ژورنالیست و نویسنده است و در واقع اون سبک تاریخ نگاری و روزنامه نگاری کتاب رو دنبال میکنه. کتاب مال سال 2024، کتاب خیلی جدیدی هست و به یه مقوله‌ای میپردازه، مقوله خلوت یا تنهایی. حالا بخوایم هر جور بخوایم معنیش کنیم. بذاریم بحث رو اینجوری شروع کنم. شما حتما در اطرافیان خودتون یا حتی خودتون کسایی رو دیدید که ممکنه بگم ببین ما خیلی دوست نداریم تو جمع باشیم، تنهایی دوست داریم، میخوایم خونه باشیم. مثلا همین ایام نوروز که پیش میاد خیلی ها شوق دارن باید بریم عید دیدنی، بریم نمیدونم دیدار فامیل. بعد میگه نه من اصلا دوست دارم درو ببندم، بشینم خونه، فیلم نگاه کنم، کتاب بخونم، کار هنری بکنم. نمیدونم چرا احساس میکنم که دوست ندارم با دیگران معاشرت کنم یا از تنها بودن خودم بیشتر لذت میبرم. این یه پدیده خیلی پیچیده‌ایه که تا چندی پیش صرفاً به این میگفتن گوشه‌گیری، درونگرایی. میگفتن آدمایی که اینجوری اینا درونگران، گوشه‌گیرن و از نظر اجتماعی هم یک پوان منفی حساب میشد. معتقد بودن در دراز مدت افسرده میشی، تو زندگیت عقب میافتی. خیلی از جاها باید حتما برونگرا باشی، معاشرتی باشی، سعی کنی همه جا حاضر باشی، استقبال کنی از داشتن شبکه وسیع دوستان. اما یافته‌های سالهای اخیر یه چیزایی رو نشون داده که داستان به این سادگی نیست. خیلی پیچیده تر از ایناست. و آیا این گوشه‌گیری یا عزلت یا خلوت بیماریه؟ آیا این در نوجوانها که بیشتر دیده میشه عامل آسیبه؟ چون حالا اینم براتون بگم که همیشه هم اینقدر خوشایند نیست. گاهی اوقات میگن که خب تو خونه میمونه چیکار میکنه؟ نمیاد مهمونی، نمیاد معاشرت، بیرون نمیاد، میشینه پای کامپیوتر، پای اینستاگرام نشسته، یا نشسته داره گیم بازی میکنه. حالا اینم خواهم گفت در ادامه بحث که گیمرها یک تلفیق پیچیده‌ای دارن با مسئله خلوت. و باز یه اتفاق دیگه میفته که دیگه خیلی خانواده‌ها رو نگران میکنه. میگه وقتی تنهاست من نگرانم حشیش میکشه، نگرانم گل میکشه. و مدعی ان که اصلا از زمانی که این گل آشنا شد، بازی کامپیوتری، گوشه‌گیری، عدم ورزش، عدم تحرک، عدم معاشرت، این یه دردسر شد
و میمونیم که علت کدامه. باز برگردیم به اون مبحث مورد علاقه من، اینجوری چرا قوه میگیرن؟ واقعا علتش چیه؟ چون من خیلی از خانواده ها رو هم میبینم که این سوال براشون هست: آیا حشیش اینجوریش کرده؟ آیا بازی های کامپیوتریه؟ آیا ویژگی های نسل جدیده؟ آیا برای اینه که خب بیرون شلوغه، بیرون همچین آخه خبری نیست، تفریح نیست، سرگرمی نیست، مونده تو خونه؟ یا آیا اصلا اینجوری هست که اگه شما زیاد خونه بمونی کم کم عادت کنی؟ این یه سوال خیلی مهمه. عادت کنی و بگی ببین من روزای اول منو نبردن بگردونن، کوچیک که بودم هی تو خونه گذاشتن منو، خودشون رفتن بیرون، من دیگه معاشرتی بار نیومدم، من تو خودم. ما میخوایم به این بحثا بپردازیم، احیانا ببینیم کدامهاش میتونه دردسرساز باشه، کدامهاش جنبه مثبت داره و به این کتاب نگاهی بیندازیم، چون به نظر من یک دریچه خیلی جذابی رو باز کرده و میشه گفت یک حالت اعاده حیثیت کرده از بعضی از اون افرادی که میگن ما دوست نداریم بیرون بریم، تو خودمونیم، با تنهایی خودمون راحتیم و این پژوهش‌های خودشون رو منتشر کردن. چند تا چیز دیگه راجع به نگارنده ها بگم. هر سه اعتراف کردن که از اون علاقمندان شدید به خلوتند، یعنی گفتن علاوه بر این که کار پژوهشمون اینه، از نظر درونی هم مثلا عشقمون اینه، ما خودمون این کاره ایم، خودمون اینجوریم، دوست نداریم معاشرت کنیم. دوم اینه که اون دو نفر واقعا جزء پژوهشگر، دو نفری که گفتم رشته بالینی و روانشناسی هستن. هیتر هانسن رو عرض نمی‌کنم، اون نتا واینستاین و گوین، اینا پژوهشگران خوبی هستند، تعداد زیادی مقاله دارن، ارجاعات بسیار زیادی به کارهاشون شده و چند مقاله خیلی مهم دارن که من اونها رو هم خدمت شما معرفی خواهم کرد. و به رسم همیشگی، به رسم این کار جدید، اسلایدها رو هم براتون توی کانال تلگرام میذارم. بعضی جاها من میخوام به اعداد، به تصویر، به شکل اشاره کنم، اگر خواستید میتونید کنارش PDF اینا رو هم در مقابلتون داشته باشید و ببینید. پیشتر که جلو برم خدمتتون گفتم که این افراد پژوهشگران خوبی هستند. اتفاقا چند تا مقاله ازشون دیدم که جز منبعهای کتابشونه و حتی این احساس رو داشتم که این مقاله ها از کتابه بهتره، یعنی اونایی که فرصت ندارن کتاب رو بخونن. چون کتاب ببینید یه کتاب مبسوطیه، 250 صفحه مطلب اصلیش هست و یه مقداری باید بگم خیلی سبک نگارشیش جذاب نیست، حاشیه گاهی اوقات زیاد رفته و خیلی از مواقع به نقل قول مراجعان ارجاع داده، یعنی یه جاهایی شما خسته میشید از تعداد زیادی اون کاراکترهایی رو که معرفی میکنه در جریان مصاحبه هایی که انجام داده. در واقع کتاب خلاصه‌ای از مصاحبه های کیفی و بحث های عمقی است که با تعداد زیادی از افراد داشته که اصولاً اونا خلوت رو چجوری میبینن، خلوت چه ویژگی‌هایی داره، بعد اومده به مقالات خودش ارجاع داده. ولی میگم اونایی که سعی میکنن وقت کمی دارن و سعی میکنن که سریعتر مطلب رو دنبال کنن، به خصوص بالینیا باشن، 2 تا مقاله خیلی خوب داره که تقریباً اصل کلام تو اونه. مقاله اول Definitions of Solitude in Everyday Life، معنی خلوت در زندگی روزمره، که هر سه نویسنده همون نویسنده های کتابن. جایی که چاپ شده Personality and Social Psychology Bulletin 2023 هست. و مقاله دوم Who Enjoys Solitude، چه کسی از خلوت لذت میبرد، که این هم باز در Public Library of Science PLOS1 به سال 2022 چاپ شده و به نظر من این دوتا یا مکمل بگم یا خلاصه و اساره اون چیزی است که توی این کتاب میخوان بهش بپردازند. اولا خلوت چیه، ترجمهش چیه، معنیش چیه، توصیفش چیه، و دوم اینه که کیا از خلوت استقبال میکنن، کیا لذت میبرن و کیا اذیتشون میکنه. میخوایم اینا رو بگیم. یک هشدار دیگه هم خدمتتون بگم، مطلب زیاده، ممکنه این جلسه تموم نشه. من خودم بدم نمیاد که جلسه بعد هم به بقیه این اختصاص بدم و قضیه رو یه جور جمعش کنم، چون مقوله های دیگه هم توش هست، مثلا مقوله خجالتی بودن، مقوله گوشه‌گیری، مقوله نفرت از اجتماع، مقوله غیر اجتماعی بودن. اینا همش حوزه هاییست که میخوایم معرفی کنیم و امیدوارم یک جوری همه رو به تفکر عمیق‌تر وادار کنه
و این داستانی که یه نگاه میندازیم ولش کن فلانی گوشه‌گیره، ولش کن فلانی درونگراست یا من درونگرام برونگرام، به این راحتی نیست. قبل از اینکه کتاب رو توضیح بدم بذارید یک مروری بکنیم از به روز نظریه های گوشه‌گیری اجتماعی قبل از اینی که به این کتاب بپردازیم. یعنی الان صحبت ما سالیتود، خلوت، عزلت نیست. صحبت ما گوشه‌گیری اجتماعی، social withdrawal. وقتی اومدن social withdrawal رو نگاه کردن، من تو اسلاید شماره 6 این رو گذاشتم. تقریبا علم میگه ما 3 حالت داریم. یعنی اون خلوت رو بذار کنارا، هنوز به بحث خلوت نرسیدیم. خب قبل از این علمی که قبل از این 3 نفر بخوان خیلی پررنگش کنن، البته اصطلاح خلوت و مسئلهش توسط این 3 نفر برجسته نشده، قبل از اون خیلی از قرون وسطا بهش اشاره شده و بعضی اون رو یک جنبه متعالی انسان دونستن و خیلی از شعرا، عرفا، نویسندگان، تاریخ نگاران به اون اشاره دارن که این اصلا یه ویژگی خاص بعضی از انسان هاست. قبل از اونی که اونو بحث کنیم میخوایم اینو بگیم انسان هایی که گوشه گیرند چند دستند و چه آسیب شناسی یا بگیم چه زیرساخت روانی توش مطرحه. برای اینکه 3 تا اصطلاح، اونایی که اهل نوشتن هستند و میخوان بعداً بهش برگردن، ما 3 تا اصطلاح در گوشه‌گیری اجتماعی داریم. 1 خجالتی بودن، شاینس، خجالتیه. 2 غیر اجتماعیه، unsocial. و 3 اجتناب اجتماعی، social avoidance. پس اگر خلوت رو بذاریم کنار، اونی که تو خونه است میگه من نمیام بیرون، ایام نوروز میگه نه من میخوام بمونم خونه. 3 حالت هست که این 3 حالت رو قبلش باید توضیح بدیم که بعداً میخوایم خلوت رو روی این سوار کنیم. یک بحث رو باز بریم عقب‌تر. یک چیزی که الان خیلی در علوم رفتاری مده و تقریباً میشه گفت حاکمه. میگن مثل این که انسان ها رو اصلا بذار کنار، حیوانات، حتی تا رده های خیلی پایین برو، حشرات، 2 محور اصلی در مغزشون هست. محور approach، محور avoidance. محور رفتن به سوی و محور اجتناب. یعنی میگن مثل این که این مغز مثل دگمه های اصلی که تو ماشین هست یا یک اسباب بازی هست، 2 طرف حرکت میکنه، برو طرفش، ازش دور شو. و نکته دیگه که هست اینه که این دگمه اینجوری نیست که یا میری طرفش یا ازش دور میشی، 2 تا اهرمه. یعنی هم میتونی بری طرفش، هم میتونی ازش دور شی. ممکن شما بگی این یعنی چی؟ آره دیگه، قشنگیش به همینه. 2 تا پدیده عمود به همند، در یه راستا نیستند. پس اینجوری شما میتونید 4 حالت تصور کنید، 4 پدیده تصور کنید. انسان هایی که دوست دارن برند به طرف و در عین حال اجتنابم میکنند. این ویژگی بیشتر خودش رو به صورت خجالتی بودن نشون میده. یعنی اگر خجالتی ها رو بخوای نگاه کنی، اینو میگه من خیلی دوست دارم تو جمع باشم، اصلا آرزوم مهمونی افراد هستند و این نمیدونم، میرم اونجا دلشوره میگیرم، میترسم، اضطراب پیدا میکنم و این باعث میشه که نرم. پس خیلی دلم میخواد برم و در عین حال در واقع میترسم، اضطراب دارم، اذیت میشم. حالا همینجور بریم جلو، اینا رو توصیف میکنم. امیدوارم اون آخرش اون احساس آو برای هممون شکل بگیره که عجب پدیده جالبیه. خب پس این میتونه اینجوری باشه. یه عده رو شما میتونه این شکلی داشته باشی، میگه من نه علاقه به جمع دارم، اصلا دوست ندارم برم تو جمع و در عین حال از جمعم بدم میاد، احساس میکنم که اذیت میشم. تو جمع که هستم نگاه های دیگران، تماس چشمی دیگران، سوال میکنن. این طنزهایی هست که الان خیلی فراگیر شده، تو ایام نوروز ازت سوال میکنن ازدواج کردی یا نکردی، درست به کجا رسید، اصلا میگن یه جوری میره رو اعصابم. پس هم اجتنابم بالاست، هم روی کردم کمه. این حالت رو میگن socially avoidant، اجتناب کنندگان اجتماعی. یعنی نه جمع و دوست داره، نه تنها دوست نداره بره تو جمع، از جمع بدش هم میاد، اذیت میشه، توش اضطراب میگیره.
حالا هر موقع شما خواستید خودتون یا اطرافیانتون نگاه کنید ببینید این شاخصاتون چقدر پایین بالاست. مثلا شما ممکنه بگید که ببین من تو جمع میخوام برم یه جوری نگاه دیگران، سوال کردن دیگران، دخالتاشون، حرفاشون اذیتم میکنه، در این حال همچین جذابیتی هم برام نداره. این میشه اجتناب کننده اجتماعی. حالت سوم رو میگن غیر اجتماعی. میگه ببین من از جمع خوشم نمیاد، علاقه ای به رفتن تو جمع ندارم، خب ولی اونجا که میرم استرابم نمیگیرم، خیلی ریلکسم، کولم، احساس میکنم که خب سوال ازم میکنن، نه احساس میکنم تپش قلب کردم، نه دهنم تلخ میشه، نه دستام عرق میکنه، فقط اونجا به مزه نمیده، به قول معروف حال نمیکنم با جمع. به اینا میگن آن سوشال. حالا خواهم گفت خدمتتون که اینا چجور به هم تبدیل میشن و سرنوشت هر کدوم چگونه میشه. یک پرسشنامه‌ای هم هست که این پرسشنامه برای شما میتونه یه جور خیلی روشنگر باشه به نظر من. 7 قلم بیشتر نداره. بهش میگن پرسشنامه انزوای اجتماعی، Social Withdrawal Questionnaire، که ریفرنسش هم فردی هست به نام لری نلسون و یک مقاله هست، مقاله رو تو این فایلاتون گذاشتم، Shy and Still Struggling، خجالتی و هنوز در چالش. و بذارید یه چیز جذابم این وسط بهتون بگم. یه اتفاق دیگه هم در سالهای اخیر افتاده، علاوه بر این که ما مقوله خلوت رو بیشتر باهاش آشنا شدیم، مقوله هست به نام Emerging Adulthood. اینو قبلا صحبت کردم که جفری آرنت اول بار اینو مطرح کرد و بعد 20 سال دیدن او مفهوم خیلی قشنگیه. داستانش هم اینه. سابقا اگر شما دقت کنین 2-3 نسل بریم عقب، حدود 50-60 سال پیش، افراد 17 سال 18 سال 20 سالشون میشد، شغلشون روشن بود، معمولا تشکیل خانواده میدادن، ازدواج میکردن و از خانواده پدری جدا میشدن. این یک هنجار بود. نه تنها در ایران بلکه در تمامی کشورهای دنیا روندی دیده شده که سن ازدواج رو به افزایشه و افراد سالهای بیشتری رو در منزل مادر و پدر میمانند. به این پدیده میگویند بزرگسالی برآمده، Emerging Adulthood یا Emergent Adulthood. و جالبه که این فاصلش رو میگن بین 18 سال هست تا 30 سال و انبوهی از یافته ها در 20 سال اخیر راجع به شخصیت این افراد شکل گرفته. حالا فرصت شد بیشتر توضیح میدم، ولی موقتا اینجوری براتون بگم ویژگی این دورات اینه. اولا اونها یک حالت دم غنیمتی وجود داره، یعنی میگن now or never، یه اصطلاحی پیدا شده، الان یا هیچ وقت. یعنی باور اون افراد اینه که ببین این دوره یه سری کارا هست که اگر نکنی دیگه تو عمرت نمیتونی بکنی. مثلا سفرهای مجردی، مهمونی، پارتی، نمیدونم امتحان کردن هنرهای مختلف، سرک کشیدن به رشته‌های مختلف و غیره. و در واقع در این دوره یک جور تجربه کردن و سرک کشیدن افراطی تو هر شاخه‌ای دیده میشه. اتفاق دیگه‌ای که در این دوره میفته اینه که افراد اون حالت سالیتود توشون خیلی پررنگ میشه. پس شما اگر فردی در اطرافتون هست 18 تا 30 سال، یا همش میمونه خونه بازی کامپیوتری میکنه و یه جور احساس این رو داره که الان باید فعلا خوش بگذرونیم، من الان فعلا تصمیم برای آیندم ندارم، فعلا موندم ببینم چی میشه. این یک پدیده جهان شمول داره در میاد و علتش رو نمیدونیم. حالا کتاب‌های معرفی خواهم کرد که به بحث میپردازه و شاید جلسات دیگری رو اختصاص دادیم به این مسئله. باز ویژگی دیگه‌ای که داره اینه که شاخه به شاخه پریدن خیلی زیاده. تغییر رشته، تغییر شغل، تغییر معاشرین و برای همین هم هست که ازدواج هم توش داره کمتر میشه. افراد نگه داشتن شریک ثابت رو هدف خودشون نمیدونند. یه جور در لحظه بودن داره مد میشه. و باز یه اصطلاحی مخصوص این دوره خیلی داره پررنگ میشه، اونم فومو هست. شاید شما تو شبکه‌های اجتماعی شنیده باشین. یعنی اونی که این کارا رو نمیکنه حس میکنه جا مونده. بقیه دارن خوش میگذرونن، بقیه رفتن سفر تفریحی، بقیه رفتن نمیدونم کویرگردی، کوهنوردی غیره، من موندم بخونه، من باید بشتم درس بخونم و یه احساس بد میده. ولی یه چیز عجیبی که توشه اینه که خلوت توش خیلی پررنگ شده
و یک بخشی از مطالعات خلوت شناسی داره به این برمیگرده که تو اون 10 سال چه اتفاقی میفته که این افراد دوست ندارن معاشرت کنن و موندن تو خونه. آیا این یک آسیبه؟ آیندهشون چه خواهد شد؟ خیلی یافته های قشنگی هست که به اون اشاره خواهم کرد. این جلسه شاید نرسیدیم، جلسه بعد صحبت. پس بیایم پرسشنامه رو نگاه کنیم، ببینید 7 قلم داره و این 7 قلم این 3 دسته رو از هم جدا میکنه: خجالتی ها، غیر اجتماعی ها و اجتنابی ها. براتون بخونم، پرسشنامه انگلیسیش هم توی فایلاتون هست. هرچند من دوست دارم که با دیگران باشم و با آنها حرف بزنم، اما تعامل و برخورد با آنها برایم اضطرابزاست. واضحاً خجالتیه. من خجالتی هستم. سوال 2. سوال 3. دوست دارم با آدمها بگردم، اما گاهی از این بابت مضطرب می شوم. این 3 تا خجالتی. 4. من از مناسبت‌های رسمی اجتماعی اجتناب می کنم. مهمونی نمیرم، عروسی نمیرم، عید دیدنی نمیرم. پس این به نظر میاد اون اجتنابی هست. 5. معمولاً به دنبال بهانه برای دوری از تماس‌های اجتماعی هستم. لباس ندارم، نمیدونم دیر شد، جا موندم، ترافیکه، یعنی میخوام دور بشم و این دور شدنه با یک اجتناب همراهه، اذیت میشم. 6. خیلی با تنها ماندن و تنها وقت گذراندن مشکلی ندارم. و 7. این که تنها و با خودم باشم همانقدر لذت بخش و خوشحال کننده است که با دیگران باشم. همین 7 سوال تا حدی، چون میدونی افرادم 0 تا 7 لیکت داره دیگه، به خودشون نمره میدن، خیلی زیاد تا حدی حدودی تقریبا جدا میکنه این 3 دسته رو. پس یه دسته آخر اونایی هستن که اجتناب ندارن، تو جمع اذیت نمیشن ولی صرفا حال نمیکنن دیگه و تو تنهایی خودشون بیشتر لذت میبرن. حالا تا چندی پیش میگفتن هنجار مطلوب اینه، اون 4میه که هم دوست دارم معاشرت کنم و هم اجتناب نمی کنم، که گفتم مقوله خلوت اینو تا حدی زیر سوال برده. حالا در مورد خجالتی بودن اگر میخواین یه کتابی هست، اینو تو لیست معرفی گذاشتم، امیدوارم براتون معرفیش کنم. Shrinking Violets، در واقع بنفشه های در خود رفته. Shrinking Violet یک اصطلاح به معنی افراد خجالتی. The Secret Life of Shyness، زندگی پنهان یا زندگی نهان خجالتی ها یا خجالتی بودن. جو موران نوشتتش، مال 2017 هست، کتاب خوبیه و فکر میکنم تو معرفی میذاریم. بحثش راجع به خجالتی هست و البته اینجا صحبتش اینه که یه دفاعی از خجالتی ها میکنه. میگه حتی اونایی که رنج میبرن، اضطراب دارن، اونا رو هم نباید بیماری دید. این افراطیه که ما داریم، مثلا خجالتی ها رو هم بیماری میدونیم، نه اضطراب داره و اذیت میشه. پس بزنیم بحث خجالتی رو فقط فهمیدیم چیه، بذاریم برای یه زمان دیگه. باز یه مقاله جالبی هست که میخوایم روش جلسات آینده امیدوارم مانور بدیم. Away from the herd، دور از گله. Loneliness as a dysfunction of social alignment، Social Cognitive and Affective Neuroscience 2024. این داستانش چیه؟ این داستانش میره حیوانات رو بررسی میکنه. ببینید اینم براتون تو پرانتز خدمتتون عرض کنم. یک رسم عجیبی تو علوم رفتاری هست که بیایم ریشه همه این مشکلات رو تو حیوانات ببینیم. چرا؟ چون نظریه روانشناسی تکاملی این رو میگه اون مدارهایی که تو مغز ما باعث خجالتی بودن، اجتناب اجتماعی میشن، همه اینا در حیوانات ساده تر و پایین تر تو رده تکاملی هم وجود دارند. منتها خب اونا احساساشون رو کلامی نمیکنن، زبانی نمیکنن، هیجاناتشون پیچیده نیست، ولی میگن همون مدارهایی که تو اون مغز اونا هست تو مغز ما برای کارهای پیچیده تر استفاده میشه. یعنی اصولا مثل یه موتوریه که هی بهش جوانب اضافه شده ولی هسته مرکزیش همونه. پس اگر ما بریم حیوانات رو بررسی بکنیم، کلی میتونیم رازهای رفتار انسان رو کشف بکنیم. جالبه تو حیوانات که اومدن نگاه کردن دیدن یه پدیده وجود داره. شما مثلا در واقع گربه ها رو نگاه کنید، سگ ها رو نگاه کنید. وقتی اینا توی طبیعت هستند اینجوری نیست که تا میتونی از همدیگه دور بشو یا به هم نزدیک شو. هر دو ویژگی رو میبینید. در بعضی شرایط اینا خیلی به هم نزدیک میشند. در بعضی شرایط با هم فاصله میگیرند.
سوال اینه که چرا هر دو محور توی اینها وجود داره و نظریات جالبی هست. مثلا چرا باید با یه فاصله خاصی از هم قرار بگیرن، مثلا 4 متر، 6 متر، 8 متر، بسته به دما، بسته به اون پوشش گیاهی. توی یه فاصله اگه از هم دور شدن میل پیدا میکنن به هم نزدیک شن، از یه حدی هم به هم نزدیک شن کلافه میشن، هم دیگر رو میزنن. این فاصله اجتماعی چگونه است؟ جانورشناسا 3 تا ویژگی رو مطرح کردند که حالا من میخوام راجع به اونم یه چند دقیقه صحبت بکنم، چون به نظر من خیلی از مسائل رو روشن میکنه. میگه اگه اینا وقتی به هم خیلی نزدیک باشن پدیده انزجار پیدا میشه، سعی میکنن خودشون از هم دیگه دور کنن. شما اگه 4 تاشون رو بذاری کنار هم فاصله میدن به هم دیگه. اگه خیلی از هم دور باشن به هم جذب پیدا میکنند که به اون زون بهینه برسن. و تو زون بهینه که قرار میگیرن، این سومیش قشنگه، میگه الاینمنت پیدا میکنند، هم نوایی پیدا میکنند. یعنی قدم برداشتنشون عین هم میشه، ژستاشون عین هم میشه، حرکت سرشون عین هم میشه و این خیلی جالبه، هم نوایی. حالا شما بیا اینا تو فیزیک دیگه، رفتار بدنیه، بیا این رو تو افکار نگاه کن. خیلی از معماهای اطرافمون حل میشه. مثلا چرا بعضیا میبینی خیلی از باورها رو میپذیرند، یا مثلا گرایش خاص سیاسی، گرایش خاص اجتماعی، و شما هر چقدر باشون استدلال میکنی عوض نمیشه. میگه اون چیزی که باعث تغییر یا سرسختی روی رفتار میشه، بیش از اونی که محتوای اون فکر باشه، این فاصله عاطفی، فیزیکی و هیجانی است که با دیگران داری. اگه شما با یکی خیلی نزدیکی و اون میخوای فاصله رو افزایش بدی، به طرز عجیبی افکاری علیه او میسازی یا افکاری مخالف او میسازی. مثلا این بحث‌های خانوادگی هست که میبینی نوجوانا مثلا با پدر مادر سر مسائل مذهبی، سیاسی، اقتصادی اینا یه بحث و چالش دارن و جالب تفلکی‌ها هر چقدر سعی میکنن والدین اینا خب بیا بریم مشاوره، بیا بریم منطقی صحبت کنیم، هیجانی نشو، بیا خطاهای شناختی نداشته باشیم، باز جواب نمیده. برای اینکه دلیلش واضحه، فضای فیزیکی بیش از حد نزدیک شده و اون مکانیزم ریپالشن، یعنی از هم دور کردن فعال شده. تو حیوانات اون حرکت قشنگیه که گربه‌ها میزنن تو سر کله هم یا برای هم سر و صدا در میارن، فیف میکنن و اینا. توی انسان‌ها میتونه این باشه که من با افکار تو مخالفت میکنم، با باور سیاسیت مخالفت میکنم. و شما همش فکر میکنی که این چرا اینجوری نشده. نه، داستان اینه که این دوتا بیش از حد به هم نزدیک شدن، باید فضای فیزیکی که استعاره‌ایه، چون جالبه در مغز ما اون همون مکانیزم‌های حیوانات هست اون تا استعاره‌ای میشه. یعنی شما میگی من احساس نزدیکی بهش میکنم، تو حیوانات اون نزدیکی فیزیکیه، یعنی واقعا متر میتونی بذاری ببینید تو 45 سانتیش وایساده، ولی احساس دوری میکنه تو 4 متریش وایساده. و وقتی من احساس نزدیکی بیش از حد به یکی میکنم، اون ریپالشن فعال میشه، میخوام یه فکری پیدا کنم که منو از اون دور کنه. برای همینه تو خیلی زوجها، توی پدر فرزندها میبینید چقدر با افکار هم مخالفت میکنن، میگن ما ناسازگاریم. خیلی ساده میتونه این باشه که زونشون، اون حبابشون یا اون شعاع نزدیکیشون بیش از حد نزدیکه و وقتی شما از نظر هیجانی اینا رو فاصله میدید، دفعه میبینید افکار تغییر میکنه. برعکس وقتی افراد از هم دورند، ببینید چگونه میتونن ایدئال کنن همدیگه رو. مثلا هر چی شما میگه چه جالب، منم مثلا اینجوری فکر میکنم. مثلا اینا که دوست دارن به هم نزدیک بشن، اول آشناییشونه یه جوری مثلا دیت میکنن، هیچ طرز عجیبی میبینی هر چی اون طرف میگه عجیب منم اونجوریم. یعنی میبینید چه جوری سیستم شناختی ما تحت تاثیر میدان جاذبه فاصله هیجانیمون با هم دیگه عوض میشه. منتها حالت سومش قشنگه، میگه وقتی شما تو اون زون بهینه قرار گرفته باشید هم نوا میشید و این هم نوایی یک شباهت زیادی داره به اون هم نواییایی که شما تو گروه‌های سیاسی میبینی، تو افراد میبینی که مثلا همه با هم یه حرفو میزنن، هر کاری هم میکنی تغییر نمیکنن. این بیش از اینی که بگی فکرت متصلب شده چرا باوراتو تغییر نمیدی، توی زون بهینه فاصله هیجانی با هم نوعاش قرار گرفته. این رو تحت عنوان دینامیک گله ها، herd dynamics، تو حیوانات بررسی میکنن. مثلا شما فرض کن وقتی تو اون زون بهینه هستن، ضربان قلبشون هم تقریبا شبیه همه، حرکت چشماشون، حرکت کلهشون، حتی این گرومینگ بیهیویرشون، این که خودشون رو نظافت میکنن، میبینی ای عجب سینک میشه به قول معروف. و بعد که دور میشن یه تغییرات دیگه اتفاق میفته و غیره.
و حتی جالبه که یه سری نظر بود که خب مثلا اینکه خیلی به هم نزدیک باشیم چه فایده‌ای داره. مثلا یه نظریه بود به نام چشم‌های متعدد، میگه وقتی خیلی با هم نزدیک هستید تعداد چشم‌ها زیاده دیگه، در نتیجه دیدن صیاد، دیدن یه ماری که تو چمنزار داره به شما نزدیک میشه امکانش بیشتر میشه. پس تو محیط‌های پرآسیب اون شعاع کاهش پیدا میکنه و اگر افراد دور باشن یه جوری احساس میکنن که چقدر ما به هم شبیهیم، در صورتی که شبیه نیستن. و وقتی به هم نزدیک میشن این تعجب میکنن. فکر کنم شما هم اینو دیدین که مثلا میگه اول آشنایی حس میکردیم خیلی با هم شبیهیم، بعد الان میبینیم که نه اینجوری نیستیم. داستانش این نیست که فکرتون عوض شده یا خوب همدیگر رو نشناختید، اینه که تو چه فاصله جاذبه نزدیکی با هم دیگه قرار داشتید. حالا این هرد داینامیکس رو اجازه بدید من زمانهای دیگه به بحث بذارم، ولی مقاله یه میگم ترفندم اینه که شما یه مقاله مثل این مثلا 2024 پیدا کنید که نویسنده‌اش یه آدم جالبی باشه، خوش نوشته باشه و بعد منابع و رفرنس های اون رو شروع کنید استخراج کنید و بخونید. این یه ترفند خیلی ساده است که چجوری بفهمید تو اون علم چه خبره. پس یه بحثی رو هم امیدوارم بذاریم برای مسئله دینامیک گله‌ای که چگونه ما وقتی به یکی نزدیکیم شروع میکنیم مخالفت کردن. برای همینه که میبینی مثلا شما نمیتونی افرادی که خیلی به هم نزدیکن اینو شروع میکنن یه کانتاکتایی رو از هم میسازن، افکارشون شروع میکنن، حتی چیزایی که خیلی بیخود، مثلا چیزی که اصلا شاید تو زندگیشون هم تاثیر نداشته باشه، نمیدونم راجع به زندگی یک فرد سوم یا نمیدونم اختلاف نشون میدن. و این اختلاف نیست که ما با هم اختلاف داریم، معنی ساده ترش اینه که فضای فیزیکیمون خیلی به هم نزدیک شده. مثل ذرات بنیادین، میدونی وقتی مثلا به هم نزدیک میشن خب الکترومغناطیس هست، جاذبه هست، اینا هست، اینا این تغییر رو میکنه. انسان ها هم اینجوریان و وقتی فاصله دور میشه فکرمون عوض میشه. پس راجع به shrinking violets، این بنفشه های در واقع در خود رفته و مسئله دینامیک گله ها بیشتر صحبت کنیم. خب دیدیم پس ما 3 حالت داشتیم و حالت 4م حالت مطلوب بود. اونایی که دوست دارن برن سر اجتماع و وقتی تو اجتماع هستن استراب نمیگیرند. حالا بحث رو بخوایم ادامه بدیم خیلی نکات دیگه ای هم توش پیدا میشه. مثلا آیا اینا چکشخواره؟ یعنی مثلا اگر شما استراب داشته باشی به زور ببرنت تو معاشرت، کم کم استرابت میریزه و معاشرتی میشی. یا برعکس اگر زیاد شما رو تنها بذارند خب حوصله‌ات سر میره، کم کم یاد میگیری از تنهایی خودم لذت ببرم دیگه. آیا این اتفاق میفته؟ امیدوارم بتونیم پاسخهایی رو به اینا بدیم. برگردیم به کتاب خلوت خانم واینستاین. خب کتاب میاد به رسم کتاب‌های معمولاً پرفروش با یک سری خاطرات تاریخی شروع میکنه. اینا معمولاً خیلی مده، مثلا اشاره به یه شخصیت معروف میکنه یا یک واقعه معروف میکنه و اون رو دستمایه شروع فرایند میدونه. تو این کتاب هم از خانم بریل مارکهام شروع کرده. بریل مارکهام هوانورد و خلبان زن آمریکایی است و اولین کسی هست که در واقع در سال 1936 تک نفره با این هواپیماهای تک نفره ملخدار از اروپا پرواز میکنه به آمریکا. قبل از اون 2 تا پرواز مشابه داشتیم. یکی چارلز لیندبرگ، اینا که تک نفره رفته باشن که لیندبرگ معروفه دیگه، اون روح سنت لوئیس، اسپریت آف سنت لوئیس، مال در واقع 1927 که از اون ور میاد. و بعد از او فردی است به نام آملیا ایرهارت 1932. ولی هر دوی اینا از غرب به شرق اومده بودن. ظاهراً جوری که اشاره کرده شرق به غرب سخت‌تره، چون باید مخالف باد حرکت کنی، پرخطرتره و در واقع یک حالت ماجراجویانه تره که 1936 خانم بریل مارکهام شروع کرده. این پرواز ورای آتلانتیک از انگلیس میره به کانادا و تو نووا اسکاتیا فرود میاد. میخواسته نیویورک فرود بیاد ولی سوختش کم میره و 21 ساعت و 25 دقیقه بعد میشینه. چیزی که تو این کتاب شروع کرده میگه اون لحظات رو قشنگ توصیف میکنه که میگه آخرین بار که از رو ایرلند رد شدم و چراغا رو دیدم دیگه تاریکی اقیانوس بود و خودم بودم. حتی یه جا میگه موتور خاموش شد
یعنی تو ارتفاع 2000 پایی موتور خاموش شد، هواپیما دیدم داره میره پایین و تقریباً به 300 پایی اقیانوس رسیده و دیگه کار تمومه دیگه. داری وسط اقیانوس اطلس میافتی تو آب تنهایی که تلاش میکنه و موتور رو روشن میکنه و موتور روشن میشه، دوباره ارتفاع میگیره و سالم میرسه. و البته این خانم برخلاف ایرهارت که در یک سانحه جان خودش رو از دست میده، تا 1986 در قید حیات بوده، یعنی میمونه و پروازهای دیگه ای رو انجام میده. منتها توصیفی که میکنه اینه که میگه اون صحنه که از ایرلند دور شدم و دیگه هیچکی نبود، تو تنهایی مطلق خودم بودم، اینقدرم فقط ترسناک نیست، یه جاهایش اون احساسهای حیرت یا اون احساس آشکار شدن بسیاری از مطالب تجربه میشه. و این رو در واقع به عنوان شروع کتاب اشاره کرده که انسانهایی هستند که در اون لحظات تنهایی یک امور زندگی براشون آشکار میشه، حسهای خاصی میاد سراغشون که میگه هیچ وقت قبلا شبیهش رو تجربه نکردم و بعدن هم میگه هیچ چیزی شبیه اون حس نیست. خب میشه تجسم هم کرد دیگه، تو هواپیمای تک موتوره هیچ چیزی اطرافت نیست، فقط صدای موتور هواپیماست، تنهایی در ارتفاع 2000 پایی داری از روی اقیانوس اطلس رد میشی، نه فرستنده داری نه رادیو داری و احتمالاً یا میرسی اونور یا نمیرسی. ببینید همه اینا چه احساسیه. خلاصه اینو برای اینکه کتاب رو خوب شروع کنه اشاره کرده، خوندنش قشنگه. بعد میره جلوتر شروع میکنه این گونه گفتن، میگه از دیرباز، از زمان جالینوس میگفتن ببین گوشه‌گیری، اونی که میگه من از تنهایی خوشم میاد، این مریضیه، این اصلا شروع مالیخولیاست، ملانکولیاست، اینقدر تنها میمونی تا آخر مالیخولیایی میشی، توهم ورت میداره، افسرده میشی. یا اشاره میکنه به کتاب رابرت برتن Anatomy of Melancholy. این یکی از اون کتاب‌های محشریه که باید بخونیدش. میدونم کتاب قرن 17 را خواندن سخته، ولی 1621 این ورژنش هست، ولی واقعا یه نگاهی داری که انسان قرن 17 بیماری‌های روانی رو چجور میدیده. و من اتفاقا یک بخشی از این کتاب را دوستانی که حضور داشتن توی مسئله روان درمانی چگونه اثر میکند نقل کردم که در مورد اون زیسکا یا ژیشکا که اون فرمانروای خشن و جنگجوی خشن بود که گفته بود بعد از مرگ پوستش طبل بسازن و روی اون طبل بزنن که دشمنان بترسند. و اشاره کردم که رابرت برتون هم میگه در واقع یه جوری میمونی که اون طبله میترسونده، این اقدام خشونتبار میترسونده، اینی که مال ژیشکا بوده میترسونده. روان درمانی هم همینه. یعنی به نظر من اگر یه نفر بپرسه روان درمانی چگونه اثر میکند، این نوشته اسلاید 15 رو بخونه. ولی الان خیلی اجازه بدین به این نپردازم، تو بخشای دیگه راجبش صحبت کردم، ولی یکی از سطرهای فوق العاده قشنگ کتابه که یه جوری آدم رو به فکر وامیندازه که ببین اون ژیشکای گفته پوست منو بکنین، بعد از اینکه مردم رو طبل بذارین و حمله میکنید اینو بزنید، و سربازانش با اون طبل حمله میکردن و میگفت ببین این طبل است که اثر میکنه، نام اباحت ژیشکاست، اون سرسختی و نترسیشه که گفته بابا حتی پوست منم استفاده کنید، یا ایمان سربازاشه. عین همین درمان روانی هم اتفاق میفته. ایمان شما به درمانگره، اون کاریزماییه که درمانگرتون داره، اون طبل زدنه و صدای طبل، یعنی اون چیزایی که توی جریان روان درمانی گفته میشه، یا اصولا اصلا این مفهومی که یه انسان خودش رو اینجوری فدا میکنه یکی دیگر رو به جنگ واداره، اینه کدام یک از اینا رو روان درمانی. ولی از این بحث بگذاریم، ولی برسیم به جایی که در این کتاب به اون استناد کرده. در آناتومی ملانکولی چگونه تنهایی انسانها را از موجوداتی اجتماعی به هیولا، درنده، ناانسان و زشت تبدیل می‌کند. یعنی تقریبا میشه گفت پزشک، فیلسوف، اندیشمنده قرون وسطا و بعد از اون باورش این بوده شما تنها باشی پریشان حال میشی. بیست، مانستر، اینهیومن، اگلی، اینجوری میشی. و در واقع بحث بر سر این بوده
که انسان موجودی اجتماعی است و اگر از اجتماع دوری میکنی مریضی، باید بری درمان بگیری. حتی این مسئله در مورد خانم‌ها خیلی پررنگ‌تر بوده. اشاره جالبی داره که میگه در بین زن و مرد اصلا اصولاً باورشون بر این بوده که زنان باید پروانه‌های اجتماعی باشند. social butterflies. اصلا خانومی که میگه من میخوام گوشه‌گیری کنم، این اصلا هیچ مصداقی نداره، این اصلا مریضه. یعنی چی؟ شما باید به خانواده برسی، به بچه‌هات برسی اینا. و این یک جریان پررنگ تاریخی بوده. حتی جالبه باز اشاره‌ای به کتاب اون چکش جادوگران مالئوس مالفیکاروم The Hammer of Witches که میدونید این کتاب معروف هاینریش کرمره، هنریکوس اینستیتور، اون در واقع بازجوی قرون وسطا، که کتابی نوشته در مورد صفات جادوگران و یک کتاب خیلی خشنیه که چگونه باید جادوگران رو شناخت و اونها رو آزار داد، شکنجه داد، بازجویی کرد و شناسایی کرد. یه جای کتاب نوشته when a woman thinks alone she thinks evil. وقتی زنی تنها فکر میکنه شرور فکر میکنه. و یه اصراری داشتند که زنان به خصوص حق ندارن تنها باشند، باید با خانواده باشند. و این یکی از نشانه‌های دیگر سیستم پدرسالاری بوده. حالا مردان گاهی اوقات میتونستن در کوه، صحرا، بیابان به تنهایی برن و اون خلوت خودشون رو داشته باشند، ولی برای زنان این حق مطلقاً نبوده. باز جمله قشنگی دیگه ای داره، میگه تنهایی و خلوت دو مفهوم و وضعیت مجزا بودن که با هم قاطی شدند. یعنی این کتاب تقریبا خودش رو روشن میکنه که در جریان تاریخ یه باوری بوده که شما باید اجتماعی باشی، نباید تنها باشی، نباید انزوا داشته باشی، به خصوص تو خانم ها، و این نشانه بیماری، نشانه مالیخولیاست. و در عین حال اون مقوله خلوت و عزلت با این قاطی می شده. هنوزم من فکر کنم خیلی قاطیه دیگه. یعنی اونی که میمونه ایام نوروز تو خونه کار کنه، شما میگه از همون گوشه‌گیراست دیگه. شاید گوشه‌گیر نیست، خلوتیه و این فرق میکنه. باز یه آمار جالب دیگه داده، آماری که در آوردن شاید تو ایران هم همین مقدار باشه. میگه هر انسانی 1/3 ساعت بیداری خودش رو تنها سپری میکنه. من فکر نمی‌کردم این عدد اینقدر بالا باشه، ولی هست. یعنی 1/3 شما تنهایید، یا تنها دارید حرکت میکنید، تنها در خیابانید، تنها در خانه‌اید، 1/3 ساعت تنهاست. یا به حالتهای اشاره میکنه که اون تارکان دنیا، آنکوریت ها، که زنانی که تارک بودن رو آنکورس میگفتند. خیلی ترسناکه. در کنار هر کلیسایی یا بعضی از کلیساها یه غرفه های کوچولویی بوده، مثلا 2 متر در 2 متر، که درم نداشته، یعنی بعدن تیغه میکردن و خانوم های تارک دنیا میرفتن اون تو، پنجره داشته که غذا بهش میدادن و اون تو میمونده و به نوعی به تسکیه میپردازه و هیچ معاشرتی نمیکرد. این رو تا حدی قبول میکردن، میگفتن این به خاطر مسائل مذهبیه، ولی اینکه من تنها میخوام تو خونه بمونم یا تنها میخوام برم سفر، این رو هیچ وقت قبول نمیکردن. و در این میان افراد مشهوری بودن، مثلا از جولیانا آف نورویچ نام میبره که مدت طولانی در عزلت بوده و کتابی می نویسه Revelations of Divine Love، در واقع اون الهامات یا روشنها یا وحی عشق الهی. یا اشارات دیگه داره به همون درخت انجیر معابد و بودایی ها که زیر اون به تنهایی میمونند. موارد زیادی هست. این مورد دیگه هم هست که کاش به اونم اشاره میکرد. یک دوره‌ای در همین کشور سوریه خیلی مرسوم بوده، افرادی بودن که ستون نشین بودن، العمودی، مثل سنت سیمون استایلیتس. اینا میرفتن بالا یه ستون تنهایی زندگی میکردن، پایین هم نمیومدن و طرفدارانشون، مریدانشون غذا میدادن بالا و یک ظرفی هم بوده که فضولات رو میداده پایین. و گاهی اوقات وقتی میخواستن دیگه عزلتشون رو خیلی زیاد کنن، ارتفاع ستون رو بیشتر میکردن، 6 متری، 12 متری. اون بالای بالاست که با مردم معاشرت نکنن، وسط ستون زندگی میکردن. به اینا میگفتن ستون نشین، العمودی، مثل سمعان العمودی که سنت سیمون استایلیتس هست. اون بالا بوده و پایینم نمیومد. خب پس نگرش به این صورت بوده که خلوتگزینی مطرود، نشانه بیماری، مگر در قالب‌های تارک دنیا و مذهبی.
اشاراتی که کم کم پیدا میشه که خلوت میتونه یک پدیده ارزشمند و متعالی باشه، مثلا یه موردش میشل دو مونتنی هست که کتابی داره به نام آن سالیتود درباره خلوت، یا پزشک مشهور فردریک کبیر یوهان گئورگ ریتر فون زیمرمان که پدیده اینزامکایت، این حالت عزلت رو می نویسه و اشاره میکنه که ببین تنها بودن اینقدر هم بد نیست. تو تنهایی آدم استراحت میکنه، یه سری امور براش روشن میشه، لزوماً بیماری نیست، به شرطی که این تنهاییش در تعادل باشه با زندگی اجتماعی و خانوادگیش. یعنی کم کم از قرن شاید 18 رگه هایی پیدا میشه که انسان مدرن و معاصر میگه ببین تنها بودن اینقدر بیماری نیست، نیازی هم نیست تارک دنیا باشی، دوست دارم تنها باشم. یا اشاره میکنه از مثلا مزارع یا اون باغهای تنهایی که اعیان و اشراف به خصوص این ویژگی رو داشتن که یک اتاقکی ته باغ داشتن، میرفتن تو اون میموندن، مدتها چند روز چند هفته اونجا میموندن و با کسی معاشرت نمیکردن. یعنی کم کم این شکل میگیره. چون ببین این جمله رو هم خیلی از انسانشناسا میگن یه دلیلی که نمیتونستی تنها بمونی اینه که نمیتونستی زنده بمونی، یا موجودات بهت حمله میکردن یا غذا نمیتونستی فراهم کنی. کم کم که شهرنشینی، مدرنیسم اینا پیدا میشه، شما این توانو پیدا میکنی که ببین میتونم تنها بمونم چون امنیت کلی هست و میتونم ذخیره آذوقه ببرم یا چیزی هست که کسی هست که برای من آذوقه اضافه داشته باشه بیاره. و این صفت رگه هایش در 2 قرن اخیر پیدا میشه. یا اشاره داره به نقاشی های ادوارد هاپر که من تعدادی از این نقاشی ها رو گذاشتم، واقعا نقاشی های قشنگیه، ولی همه اونها همون احساس سالیتود رو به قشنگی ترسیم کرده. خانومی که به تنهایی نشسته داره بیرون رو نگاه میکنه، خانومی که به تنهایی روی تخت نشسته. یه حالت جالب هست، زن و شوهری که کنار هم نشستن ولی هر کی سرش تو کار خودشه. به این اشاره خواهم کرد. من دیدم توی کامنت ها هم سوال شده بود که آدما مثلا چجور میتونن 2 نفر زوج تنهایی باشند. این به معنی نیست که این 2 تا زوج تنها با هم رفتن یه جایی، نه، 2 تا زوجن ولی تنهان، یعنی کنار هم زندگی میکنن ولی هر دو در خلوت خودشونن. به این میگن companionate solitude. به اینم اشاره خواهم کرد. این جالب، زن و شوهرن 24 ساعت هم با همن ولی میگن تو خلوتیم. ویژگی خلوتشون چیه؟ من سرم به کار خودمه، اون سرش به کار خودمه. وقتی من سرم به کار خودم، اون از من سوال نمیکنه، از من مسئولیت نمیخواد، حتی از کنارم رد میشه بهم توجه هم نمیکنه. پس حالا به اینم اشاره خواهیم کرد که خلوت نیازی نیست حتما فیزیکی باشه. یعنی به نظر میاد یه ویژگی روانی میتونه تو خلوت باشه که خیلی قشنگ میگم. این عکس‌ها رو براتون گذاشتم تو اسلایدهای حدود 30 35 36 هست که این رو دارید. و بالاخره اشاره قشنگی میکنه که میگم اینا باید به یه سری مشاهیر و افراد معروف هم اشاره کنن برای اینکه کتابشون رونق بگیره، به کاری که بیل گیتس میکنه. بیل گیتس یه کلبه داره که میگه هر از چندگاهی یه هفته میرم اونجا تنها میمونم، از همه دنیا میبرم. به این میگه هفته تفکر، think week، و میرم اونجا راجع به مسائل مختلف و اینها در واقع میاندیشم. خب با این نقل قول ها و مقدمه ها وارد اون بحث های پژوهشیشون میشیم. خدمتون گفتم که یه مقاله داشت Definitions of Solitude in Everyday Life، معنی خلوت در زندگی روزمره. دیدیم که از 1-2 قرن پیش کم کم از خلوت و تنهایی به نوعی انگزدایی میشه، آسیب زدایی میشه و اون رو یک صفت مثبت و ارزشمند میبینن. حتی یه اصطلاحی پیدا شده به نام خلوت مثبت، Positive Solitude. حالا وقتی Positive Solitude رو بپرسیم ویژگیاش چیا هست؟ براتون این مقاله رو، آدرسش رو و چند تا عکسش رو تو اسلاید 39 و 40 گذاشتم. اساس این مقاله اینه. رفتن راجع به عزلت و خلوت از تعدادی آدم پرسیدن، گفتن ببین اون حالتی که خجالتی نیستی، اون حالتی که از جمع گریزان نیستی ولی دوست داری تنهایی باشی، آیا اون حالت رو تجربه کردی یا نه؟ و اگه آره چه ویژگی هایی داره؟ چند تا چیز رو پیدا کردم. من براتون فهرستی میگم. از یه عده پرسیدم ببین برای خلوت حتما باید فیزیکی باشه؟ عده زیادی گفتن نه،
میتونی تو جمع خلوت باشی. شما افرادی رو دیدین که تو مترو میشینن، افرادی رو دیدین که تو اتوبوسن، با کسی تماس ندارن، هدفونشو گذاشته سرش تو گوشی خودشه. و حتی جالبه به یه پژوهش قشنگی اشاره میکنه در مورد اتوبوس‌های گریهاند آمریکا، این اتوبوس‌های بین شهری، که فرد رفته همین مقوله خلوت رو تو اونا دیده به طرز عجیبی افراد اونجا خلوت رو دوست دارند و حتی اعتراف کردند که وقتی یه جا نشستیم برای اینکه کسی نیاد کنارمون بشینه، مثلا تو اون لحظه با ساکمون ور میریم یا یه چیزی رو میذاریم اونجا یا پامون رو یه جوری میذاریم که بره یه صندلی دیگه بشینه، یا وقتی اونجا نشسته عمدن خودمون رو با یه چیزی مشغول میکنیم چون حوصله‌شو نداریم که با ما حرف بزنه، یه جوری نمیخوایم خلوتمون بشکنه. پس حواستون دوستان عزیز باشه، خیلی از مردم تو جمع در خلوتند و اینقدر بی‌مبالات نرین تو دلشون. فکر نکنین وظیفه داریم با همه احوال پرسی کنیم، بپرسیم و سر صحبت رو باز کنیم. و این افراد اکثریت گفتن ببین رومون نمیشه، برای اینکه به ما انگ گوشه‌گیر نزنن، انگ مریض نزنن، یه لبخندی میزنیم خوشوبش میکنیم و دنبال بهانه ایم که طرفو بپیچونیم که دوباره بریم تو خلوت خودمون. هر چند فیزیکی هم نیست. تو هواپیما ما اینو داریم. مثلا اگه دیدی هدفونشو گذاشت یا هی داره با گوشیش ور میره یا یه لحظه گوشی رو برداشت صحبت کنه، این رو شاید نشانه‌ای ببینید که ببین از شما بعدش نمیاد، اضطراب اجتماعی هم نداره ولی لذت خلوت رو میخواد. و خیلی‌ها تو این مطالعات کیفی اشاره کردن که ببین ما اینجوری منتها فکر میکنیم که اگه بگیم میرنجه دیگه، وانمود میکنیم که مثلا سرمون رو میکنیم تو ساکمون یا یه جوری مثلا وانمود میکنیم یه کار خیلی مهم داریم انجام میدیم، یادداشت میکنیم که بذاره بره و حرف نزنه، حرف قیچی بشه. پس خلوت نیازی نیست که حتما فیزیکی باشه، ولی یه نوع خیلی شایعش فیزیکیه، در رو میبندی با دیگران معاشرت نمیکنی. در جریان خلوت وقتی پرسیدن چه اتفاقی میفته، گفتن که اینر فوکس داریم، یعنی تمرکز بر درون، یعنی در اون لحظه‌ای که حالا چه تو اتوبوس نشستید چه تو خونه هستید یه جوری به خودمون مشغولیم، میریم تو درون خودمون. حالا این درونه چه شکلیه اشاره خواهم کرد. تو اسلاید 41 اینا رو داریم. پس یکی اینه که جدایی فیزیکی لازمه خلوت نیست و شما میتونی خلوت عمومی داشته باشی، پابلیک سالیتود، و درصد آدمایی که پابلیک سالیتود رو خیلی دوست دارن خیلی زیادن، ولی تفلکی‌ها روشون نمیشه بگن. مثلا سالیتود شما میتونه تو جلسه مثلا سلمانی آرایشگاه باشه، یه جوری مثلا خودتون رو به چرت میزنید، به خواب میزنید که مثلا حرف نزنید، که تو اینر فوکسی، یعنی میخوای رو خودت تمرکز کنی. حالا این رو خودم تمرکز کردم چه ویژگی‌هایی داره؟ چون ممکنه ببین با یه مفهوم نشخوار قاطیشه دیگه، یعنی خب چیه تو خودتی داری فکر میکنی به بدبختیات فکر میکنی، و ما چندین بار گفتیم که نشخوار کردن شروع کننده یه حالتهای ناخوشایندی مثل بیخوابی، اضطراب، افسردگی و ایناست. ولی اینر فوکس چیه؟ یعنی راجع به خودم دارم فکر میکنم. خواهیم گفت یه نوع خلوت دیگه افراد نام بردن به نام companionate solitude، خلوت با شریک. گفتم به این معنی نیست که ما دوتا از بقیه دوری، ما نه، با هم رفتیم سفر ولی با هم حرف نمیزنیم، قهرم نیستیم، میدونم اون به سرش به کار خودشه، اونم تو فکر خودشه. پس اگه دیدین یکی تو فکره، لزوما این نیست که ناراحته و نشخواره بریم بهش بزنیم یا چیه تو فکری، شاید تو خلوته. گفتم اینر فوکس داره. و بعد چه چیزهایی در خلوت مهمه؟ اولا خلوت باید انتخابی باشه، یعنی دیدن به زور خلوت نمیشه. برای همین یکی بندازی تو اتاق رو قفل کنی بندازی تو انفرادی، این احساس خلوت بهش دست نمیده. خلوت باید خودانگیخته باشه. دوم اینه که میگه حواس پرت کنهای آزاردهنده نباشه، از جمله مسئولیت. یعنی مثلا اونجا شما نمیتونی بگی یا مثلا شما که تو خلوت هستی این پرنده ما رو مواظبش باش، مثلا دو آب و دونشو بده، یا این گربه مثلا نره بیرون، یا مثلا این بچه‌مو نوزاد رو گذاشتم پیش شما. این دیگه خلوت نمیشه وقتی مفهوم مسئولیت پیدا میشه. و در عین حال پس یک حالتیه که طرف بدون اینی که از اجتماع بدش بیاد، بدون اینی که در جمع دچار اضطراب بشه، میگه از انزوا و تنهایی لذت میبرم، در اون حالت درون خودم میرم، حتی اگر اطراف من آدم هست، نیازی نیست فیزیکی باشه، و در اون لحظه دوست ندارم مسئولیت
یا حواس پرت کنی همراه من باشه. پس همکاران پزشک که آنکال هستن این خلوت نمیشه، چون باید گوشی همیشه کنارت باشه. این الان زنگ میزنه، یعنی باید کنترل دست شما باشه. حالا خواهم گفت که ویژگی خوب خلوت دیدیم خود مختاریه، یعنی اگر چیزی به شما تحمیل بشه خلوت ویژگیش میپاشه. و باز یه چیز دیگه هم تو خلوت هست. خلوت رفت و برگشتیه، دائم نیست. یعنی افراد میگن دوست داریم تو جمع باشیم، بعد یه لحظاتی دوست داریم بریم در. برای همینم هست که تو پرسشنامه هایی که درونگرایی رو میسنجه همبستگیش با خلوت پایینه. خلوت همون درونگرایی نیست، خلوت خجالتی بودن نیست، خلوت غیر اجتماعی بودن نیست. یک حالت لذت بخشه که شما تمرکز درونی میکنی. این تمرکز درونی نوسانیه، یعنی مثلا 8 ساعت کار کردی، یه دفعه 2 ساعت 3 ساعت میخوای بری درو ببندی. تو اون درو بستی چه کار میکنی؟ اینر فوکس، تمرکز درونی. حالا چرا دارم این توصیفا رو میگم؟ برای اینکه ببینید توی روانپزشکی وقتی شما یه ویژگی رو تعریف میکنی، برای اینکه بیان بگن این بیماریه، خطرناکه، نیاز به درمان داره یا نه، باید مشخص کنن که آیا با آسیب همراه، عوارض داره یا نه. وقتی این ویژگی رو داره عوارض نداره، یعنی دیدن 10 سال بعدش شما پریشان نمیشی، ریسک خودکشیت بالا نمیره، نمیدونم افسرده نمیشی، اگر این چند تا ویژگی رو که گفتم داشته باشه. و الا من مثلا دلشوره دارم میام درو میبندم، برای اینکه وقتی بیرونم استراب میگیرم، عصبی میشم، میترسم دعوا کنم، نگاههای مردم منو استراب میده، مهمونی نمیام برای اینکه اسم میکنم قیافم خوب نیست، هیکلم درست نیست، این دیگه خلوت نمیشه. و این خلوت کمیاب نیست، خیلی‌ها دارن. پس رفت و برگشتیه، یه بالانس لحظه‌ای اتفاق میفته، توش اینر فوکس، خودانگیخته است، طرف دوست نداره حواس پرتی دور و برش باشه، دیسترکشن دور و برش باشه، مزاحمت باشه، و یه جوری تو خودشه. و این تو خودشه حالا خواهم گفت که با نشخوار چه فرقی داره. خب بذارید تفاوتش رو با نشخوار اشاره خواهم کرد. در جای دیگر کتاب میاد میگه خیلی خوب، با این ویژگی وقتی شما تو خلوتتی، و گفتم خلوت بی آزاره، نه تنها بی آزاره بلکه اومده دیده بسیار سازنده است. یعنی نباید از افراد این رو دریغ داشت. و به همین دلیل میگم تو مناسبات اجتماعی باید حواسمون باشه خلوت مردم رو به هم نزنیم. یه جوری اگر حس کردید تو خلوتشه، تنهایی نشسته، این حالت رو از بین نبرید. خب وقتی تو خلوته که گفتم نباید، مثلا شما فرض کن نوجوان شما میگه من به خلوت نیاز دارم، شما نگرانی این به خلوت نیاز داره یا خجالتیه یا اجتناب اجتماعی داره. چون میام مهمونی ازم سوال میکنم، از درسم میپرسن، از ظاهرم نگاه میکنم، خودم با بقیه مقایسه میکنم، حسودی میشه، عصبی میشم، دوست ندارم، میرم. اینو باید جدا کنین. چرا؟ برای اینکه متاسفانه بهتون بگم، شاید حالا خبر ناراحت کننده باشه، اون موارد دیگه با افسردگی، ملانکولی، آسیب‌های روانی یه همبستگی‌هایی داره. خیلی پررنگ نیست ولی داره. و از همه بیشتر با شادکامی. یعنی اگر شما از نوع غیر خلوتیشو داری، 10 سال بعد دنبالش کنن، حسرتت بیشتره، نشخوار فکریت بیشتره، بیخوابیت بیشتره، اذیت میشی، طول عمرت کمتره. پس فقط نوع خلوتشه که کمک میکنه. در اسلاید 54 من اینا رو براتون گذاشتم، چند تا اسلاید رد کردم، دوباره برمیگردیم عقب، که تو خلوت چه اتفاقی میفته. گفتم اون اینر فوکس چیه؟ یعنی اگر من درو بستم و تعطیلات نوروز بیرون نمیام، من چه کار بکنم تعریفش خلوته، که یعنی بی خطره، خوشخیمه، و چه کار نکنم. 4 تا ویژگی براش گذاشته. البته اونا رو اومده در قالب 4 محور جغرافیایی گذاشته که به نظر من کار قشنگی نیست. یه جور تداعی کننده انسان غربی، انسان شرقی، انسان شمالی، انسان جنوبیه. ولی حالا برای به یاد ماندن چیز بدی نیست. میگه 1. تأمل بر خویشتن. یعنی اگر در خلوت این کار رو میکنی، این یه اقدام سازنده است. تأمل بر خویشتن، سلف ریفلکشن. راجع به آینده فکر میکنم، راجع به تواناییام فکر میکنم، راجع به اینکه من چه انسانی هستم فکر میکنم،
خودم رو میشناسم. پس تأمل بر خویشتن. 2 استراحت، آرامش و تجدید قوا. مثلا اینو گفته ویژگی جنوبی. این ویژگی جنوبی، اونم اولی میگه ویژگی شمالی، چون میدونی شمال آمریکا اینتלקچوال ها بیشترن دیگه، پس یه جوری تعریف شمالی گذاشته. شمال اروپا هم اینجوریه، آدمایی که تو فکرن و فکورن، راجع به مسائلشون عمیق میاندیشن، راجع به فلسفه هستی میاندیشن، راجع به مسائل پیچیده و بغرنج سیاسی و اجتماعی میاندیشن. این میشه سلف ریفلکشن. نوع جنوبیش جالبه، یادآور فلوریداست دیگه. rest, relaxation and renewal. استراحت، آرامش و تجدید قوا. استراحت، آرامش و تجدید قوا. ببین میرم اونجا آروم میشم. یه سری مقاله خود نتا واینستاین داره که عجیبه، خلوت تنظیم کننده ی هیجانه. و من یه مقداری حتی این بهم نگرانیایی داد، مثلا افرادی که تو بیمارستان‌های روانپزشکی بستری میشن اگه خلوت نداشته باشن هیجانشون به این راحتی کنترل نمیشه. همش سوال میکنه، همش یکی مزاحم من میشه، همش یکی میاد دخالت میکنه. باید بتونم تو لحظاتی ریلکس کنم. یک مقاله جالبی، یک کتاب جالبی رو اشاره کرده، تو اسلاید 55 اسمشو گذاشتم، The Restless Compendium. Restless Compendium اینه که از چند هزار نفر تو اطراف دنیا پرسیدن استراحت یعنی چی؟ یعنی شما وقتی میگی به استراحت نیاز دارم، استراحت یعنی چی؟ و فهرست پاسخهای شایع اونا رو تو اسلاید 56 گذاشتم. یکی میگه ببین من باید برم استراحت کنم، من به استراحت نیاز دارم، خسته شدم. وقتی میگی به استراحت نیاز دارم، تو ذهنت استراحت چیه؟ چه نوع استراحتی بهت مزه میده؟ در واقع میشه گفت کتاب راهنمای استراحت شناسیه. از این دید بهش نگاه نکرده بودم. یعنی وقتی شما خسته ای میگی من استراحت کنم، منظورت چیه؟ فهرست را از شایع به نادر گذاشته. یه چیزی که خیلی عجیب بود، خواندن. لااقل برای اکثریت مردم دنیا یک ابر استراحت خواندنه. من نمیدونم تو ایران این عدد چنده دست میاد، ولی یه چیز جالبی بود. یعنی وقتی طرفی که ببین استراحت نیاز دارم، دوست دارم برم یه جا بشینم فقط چیزی بخونم، کتاب، رمان، داستانه. رده دوم خوابیدن و نپینگ، چرت زدند. سوم در محیط طبیعی بودن، در طبیعت بودن. چهارم وقت برای خودم گذراندن. پنجم گوش دادن به موسیقی. ششم هیچ کاری نکردن، الاف بودن. هفتم راه رفتن. هشتم حمام رفتن، دوش گرفتن. نهم رویا پردازی. دهم تلویزیون نگاه کردن. 11 مدیتیشن. همینجور به ترتیب بگم: وقت گذاشتن با حیوانات، وقت گذاشتن با دوستان، چای خوردن، هنرهای خلاق، باغبانی، گلکاری، مسافرت کردن، فعالیت فیزیکی، چت کردن، مشروب نوشیدن اجتماعی، خوردن. سکس، جالب، سکس خیلی پایینه، یعنی ابزار استراحت مردم نیست. و بالاخره نظافت و تفکر در مورد گذشته. وقتی اومدن اینا رو جمع بندی کردن، دیدن که شایع ترین استراحت مردم تنها بودن. اما میخوام تنها باشم، در رو ببند با کسی نیاد. و در اون تنهایی میخوام ریلکس کنم. پس اگر شما در خلوت خودت ریلکس کردی، بر خودت میاندیشی، این دو ویژگی خلوته. ویژگی سوم، خلاقیت و غنای زندگی. Enrichment and creativity. در رو بستم، میخوام برای خودم نقاشی بکشم، خطاطی کنم، رمان بخونم، به خودم فکر کنم و رویا پردازی هنرمندانه بکنم. پس این یه ویژگیه. پس اگر در رو بستی، مهمونی نمیای و نشستی راجع به بدبختی ها فکر میکنی، نشخوار میکنی یا بازی کامپیوتری میکنی، این مصداق گوشه‌گیری انزوا طلبیه و بوهای خوبی نمیاد. ولی اگر تنها موندی و داری فکر میکنی، مثلا به کار هنری فکر میکنم، کار دستی درست میکنم، این ویژگی خلوته. و بالاخره چهارمش، peak experience and good life.
اون احساس اون احساس حیرت، اون احساس اینکیوبیشن اشاره‌ای داره به فردی به نام گراهام والاس. من گراهام والاس رو تو یکی از برنامه‌های بازتاب بهش اشاره کردم. اینا بنیانگذاران انجمن فابیانی در انگلستان بودن و گراهام والاس معتقد بود که ما وقتی یک کار هنری، کار علمی میکنیم 4 مرحله داریم: آمادگی، اینکیوبیشن یا اون دوره نهان، دوره الهام و روشن شدن و بالاخره دوره تثبیت یا تایید. و معتقد بود مهمترین دوره کار خلاقانه اینکیوبیشن. و اینکیوبیشن یعنی تو خودمم دارم فکر میکنم. پس چند ویژگی رو ما برای خلاقیت اینجا تو اسلاید 54 داریم. خلوت خلاقیت نفسم. شما تنها هستی، به خودت فکر میکنی، راجع به مسائل خلاقانه فکر میکنی، یه راه حلی پیدا کنی، یه جور ریلکس میشی، کول داون میشی و بالاخره گاهی اوقات وسطش یه سری تجارب حیرتگونه پیدا میکنی، یه شهودهایی میاد سراغت، یه الهاماتی میاد سراغت. اگر اینا رو داری خوش به حالت و از خلوت خودت نگران نباش. این نوع خوشایندشه. ولی اگر اون ویژگی‌های غیر اجتماعی، اجتنابی و غیره رو داری، حق با رابرت برتونه، حق با جالینوسه، حق با روانشناساییه که میگن بابا این بچه گوشه‌گیره، درونگراست، این مشکل پیدا میکنه. هنوز البته بحث تموم نشده. من بحث رو یه ذره ساده ترش کردم. و یه ویژگی هم گفتم، بالانس داره دیگه. یعنی رفت و برگشتیه. یعنی همون آدمی که برخلاف درونگراها خلوت گزینان نوسان میکنن. مثلا یه مهمونی میره، اجتماع میره، فعالیت میکنه، ولی یه زمانی میگه ببین من دیگه میخوام برم گوشیمو خاموش کنم، با منم تماس نگیر. چند روز غیبش میزنه. و این ویژگی جذابیه. و تو اون چند روزی که غیبش میزنه نمیشینه فرض کن وقت خودش رو به نمیدونم نشخوار و حالتهای آزاردهنده، یه وسطاش اینا براش پیدا میشه، یک تأملاتی راجع به حل مسائل و اینا میکنه. ولی هنوز به دل آدم نمیچسبه راستش بخوام. فکر کنم توصیفش هنوز کم داره. برای همین بریم سراغ مقوله دیگه‌اش. مقوله‌ای که چه کسی از خلوت لذت میبرد. چیزی که کشف کرده بود اینه. این کار ادامهش که تو کتاب بهش اشاره میکنه. میگه آیا اون خلوته خودمختاری یا نه؟ نمیتونم خوب توضیح بدم. تنها راهش اینه پرسشنامه‌اش رو براتون بگم. یه پرسشنامه درست کردن، 14 قلم داره. اسلاید 46 این رو گذاشتم براتون. اسلاید رو دانلود کنید، پرسشنامه رو مثلا خودتون بزنید ببینید نمرتون جمع میشه. اسم پرسشنامه هست Motivation for Solitude Scale. 14 قلم داره. میگه ببین انگیزه خلوت مهمه که خلوت رو مثبت و سازنده میکنه یا بیمارگونه میکنه. پس این داستانی که طرف دوست نداره مهمونی بیاد اونش مهم نیست. مهمش اینه که اونجا که میخوای بمونی خونه میخوای چیکار کنی. و اونی که میمونی خونه اون کارو که میکنی اونه که سرنوشت شما رو مشخص میکنه. چون برگردم به اون داستان، ببخشید این شاخه اون شاخه میرم، خودم یه مقدار هیجان دارم چون برام خیلی جالب بود مطلب. یادتون هست گفتم بزرگسالی برای آمده Emergent Adulthood 18 سال تا 30 سال مقالات خیلی خوبی هست که اومدن نگاه کردن که تو اون 10 سال شما چه کار کنی، تو 40 سالگی خیلی شادکامی، تو 40 سالگی خیلی حسرت میخوری. و اسمش رو گذاشتن Flounder versus Flourish. Flounder یعنی تو گل موندن، جلو نرفتن. به ماهی کفشک هم میگن. اون کف موندن، نتونستی جلو بری. این کفشک ها که کلش هم میذاره کجه، دیدین ماهی جنوبه. به اون میگن Flounder. در مقابل Flourish، رشد کردن، رو آمدن. دیده ماهیت و انگیزه شما از خلوت سرنوشت شما رو روشن میکنه. یعنی شما اگر به این فکر رسیدید که ایام نوروز میخوام در رو ببندم بیرون نرم، انگیزت کدامه
تو انگیزت رو بگو تا من بگم 20 سال دیگه بیشتر به کدوم سو میری. flounder or flourish. تو گل میمونی یا رشد میکنی، بالنده میشی. flourish بالندگی. پرسشنامه رو با هم مرور کنیم. حیف جلوتون نیست ولی من براتون قلم به قلم میخونم چون خواهم گفت چی میشه. انگیزت از خلوت چیه؟ نمیخوای مهمونی بیای؟ 1. به خلاقیت من دامن میزند. من از سکوت و آرامش لذت میبرم. اون 4 محوره که گفتم داره میگه. تنها بودن به من کمک میکند تا به معنویت خودم نزدیک شوم. اگه جوابای شما اینجوری مثبته، گو شاد بزی که خوش جهانی دارد. آفرین. اینو باید دامن بزنی. به من کمک میکند تا با احساساتم در تماس و نزدیک باشم. جنبه وجود حریم خصوصی برایم ارزش است. یه جوری اینی که ارزشه برام. من مرز خودمو دارم. دیگران نباید بیان تو زندگی من. جهان منه، زمان خودمه. میتوانم به فعالیت‌هایی بپردازم که برایم جالب است. خیلی دوست دارم این فعالیت‌ها رو. می‌خواستم بشینم یه چیزی یاد بگیرم، هنر، کتاب. به من کمک می‌کند که درباره علت رفتارهایم به بینش و آگاهی برسم. اون خودشناسیه، self reflection. وقتی زمانی را در تنهایی سپری می‌کنم، احساس بازیابی انرژی و سرزندگی دارم. این 8 مورد از 14. اسلاید بعد رو رنگیش کردم، اسلاید 47. اون اگه به اینا مثبت جواب میدی خلوتت خوبه، ولی اگر این یکی‌ها شروع میکنه نمره بالا بیاره، این داری به سمت خلوت خودانگیخته نمیری، خلوت ناچاری میری. این کشفیه که واینستاین کرده. میگه اگه خلوتت بوی ناچاری و فشار بیرونی و ببین مثل کمالگرایی هست. تو مبحث کمالگرایی یادتونه من گفته بودم کمالگرایی خودانگیخته داریم، اتونوم داریم. این خیلی خوبه. من میخوام کار ایدئال ارائه بدم. اصلا وقتی میخوام یه کاری رو ارائه بدم میخوام بهترین باشه. ذوق میکنم بهترین ارائه بدم. این میشد کمالگرایی خودانگیخته. در مقابل ما کمالگرایی داشتیم که وابسته به اجتماع بود. آخه اگه من خوب در نیارم منو میخندن، به من میخندن، مسخره‌ام میکنن. دیگران میان پشت سرم حرف میزنن. الان تو دلشون میگن این چی بود تحویل داد. یعنی این وابسته به دیگران. پس در واقع آن چیزی که خلوت را خلوت سازنده میکند اینه که خودانگیخته باشه، اتونوم باشه. یعنی به خاطر خودم باشه. حالا اونی که به خاطر دیگریه چیه؟ از سوال 9 روشن میشه. وقتی با دیگرانم احساس اضطراب دارم. معلومه دیگه. برای چی میخوای تنها بمونی؟ وقتی با دیگرانم مثلا اضطراب میگیرم. حرف میزنن، سوال میکنن، میترسم یه گندی بزنم، یه چیزی بگم. وقتی با دیگرانم احساس دوست داشته شدن ندارم. منو نمیخوان که بابا، زیادی هم تو مهمونی. برای همین نمیرم. وقتی در کنار دیگرانم نمیتوانم خودم باشم. باید نقش بازی کنم. باید حرفایی بزنم که اونا خوششون بیاد. باید خودسانسوری کنم. من از خودسانسوری بدم میاد. باید یه سری اداهایی رو درارم که اونا خوشونه. پس ببین کل معما داره اینجوری حل میشه. اگر به خاطر دیگران یا فرار از دیگران تو جمع میری یا نمیری، این میشه نوع غیر خودانگیختش. این خلوت نیست و میساوتت. ولی اون نوعی که اون 8 سوال اولو داشت، اینا خودانگیخته است. اینا خیلی برات خوبه. و اینو تو نوجوانتونم ببین. نوجوان مونده اونجا میگه من خیلی میخوام راجع به فلسفه فکر کنم، میخوام راجع به آینده فکر کنم، میخوام با دوستام بشینم یه چیز با دوستام که نبره خودم یه چیزایی رو طراحی کنم. اینا خوبه. خطمو تمرین کنم، راجع به کارام فکر کنم. زمانی که در کنار دیگرانم چیزهایی میگویم یا کارهایی میکنم که بعداً تأسف آنها رو میخورم. حسرت نبابه. میره حرف میزنه، یه چیزی میگه، آبرومون میره دیگه. در کنار دیگران احساس ناآرامی میکنم. وقتی در جمع دیگران هستم احساس میکنم که به آنجا تعلق ندارم. اینجا زیادیم، اینجا سربارم، اینا منو نمیخوان. اگر 8 اول تو شما پررنگه، میشه self-determined solitude. SDS. خلوت خودانگیخته، خودخواسته. و اگر اون بعدیا یعنی 9 تا 14 تو شما پررنگه، میشه not self-determined solitude. NSDS.
و NSDS که آسیبزا میشه، NSDS که اذیت میکنه. حالا یک یادآوری برای اونایی که خیلی اسامی رو خوب دنبال میکنند و میخوان عمقی تر مطلب یاد بگیرن، این از کدوم مقاله میاد؟ گفتم مقاله Who Enjoys Solitude پلاس 2020 نتا واینستاین نوشته و اون انگوین و یه نویسنده دیگه داره، ریچارد رایان. این همون رایان و دسیه، نظریه سلف دیترمینیشن، خودانگیختگی. و یادتون هست برید اون فایل چیز رو دوباره ببینید، کمال طلبی. کدوم کمالگرایی خطرناکه؟ اونی که سلف دیترمین نیست. و اونو کی گفته بود؟ باز رایان و دسی. پس میبینی کار رایان و دسی در مورد خلوت هم درست در میاد. یعنی اگر من به خاطر دیگران، ترس از دیگران، به خاطر خوشایند دیگران روابط اجتماعیم رو تنظیم میکنم، این خودانگیخته نیست و فشار بهم میاره. ولی اگه برای دل خودم تو خلوتم و میخوام اون 8 کار اول رو بکنم، این خلوت بی آزاریه و اتفاقا همون نوعیه که متفکرین عمیق به اون اشاره میکنن. پس داستان این مقاله بعدی هم اینه، Motivation Matters Journal of Adolescence، ژورنال نوجوانان. انگیزه اهمیت داره. اینی که شما در واقع داری گوشه گیری میکنی، انگیزه چیه؟ و یک اسلاید 50 رو شما اگر نگاه کنید، جالبه، قشنگ اینا رو در آورده. اگر 8 تای اول رو شما پررنگ زدی، یعنی خلوت خودانگیخته داری، یک همبستگی مثبتی با رشد فردی داره، با خودمختاری داره و جالبه حتی با روابط مثبت داره. و عجیبه که دیدن یک رابطه منفی پیدا میکنه با درونگرایی. یعنی اون چیزایی که ما تحت عنوان آدم درونگرا میگیم اتفاقا این نیست. با تنهایی، احساسی که هیچکی رو ندارم، و یک همبستگی خوبی داره با رشد فردی، با پذیرش خویشتن. و برعکس اون یکی که به خاطر حرف مردمه، رشد همبستگی منفی داره با احساس هویت، با ارزشمند بودن، با خودمختار بودن، روابط خوب، احساس خودکارآمدی، و همبستگی خیلی بدی داره، مثبتی داره با اضطراب اجتماعی، تنهایی و غیره. پس معما تقریبا حل شد. اگر یه جوری گریز از دیگران، حرف دیگران شما رو داره به خلوت میکشونه، اینجا نوع خلوت مثبت نیست. خب عزیزانی که این جلسات رو دنبال میکنن ممکنه بگن که خب مگه ما نگفتیم خیلی چیزا رو میبافیم، خیلی چیزا ساخته میشن، کشف نمیشن. این چی؟ آیا این احتمال هم هست که ما اینا رو داریم میبافیم؟ این احتمال وجود داره. من هنوز مطالعات رو تا حدی مثبت میبینم ولی توش ایرادایی هست. آیا ممکنه شما اول کار به خاطر اجتماع، به خاطر حرف مردم، به خاطر اینکه اسم میکنن بابا اونجا سربارم، یه جوری نگاهشون سنگینه، نمیری تو جمع و بعد کم کم سوق پیدا بکنی که از انزوای خودت خوشت بیاد و احساس کنی این انزوا کامله؟ آیا این شدنیه یا نه؟ جالب بدونی سوال خیلی مهمیه. ما اون مقاله معمای فلفل رو یادتونه؟ آدما از فلفل تلخ کم کم خودشون یاد میدادن خوششون بیاد. پس اگر سیستم ما اینقدر چکشخواره، اینقدر انعطاف پذیره، آیا ممکنه این اتفاق بیفته که شما به خاطر اول کار خجالتی هستی، اول کار اضطراب داری، کم کم به این نتیجه میرسی که ولش کن دیگه، بیرون مزه نمیده و جهان خودم رو کشف کن. حالا یه جای دیگه همین خیلی پررنگه این سوال، راجع به گرایشات جنسیه، حتی راجع به مقوله گرایش به غیر همجنس و همجنس. آیا ممکنه از یک جنس زده شدی و کم کم رفتی طرف جنس دیگه؟ آیا مغز اینقدر چکشخوار هست؟ آیا اینقدر فلکسیبل هست که شما به جای اینا بذار مثلا فرض کن من از یک نوعی از رابطه جنسی خوشم نمیاد، کم کم رفتم به اون سو، چون مثلا اومدن دیدن در مقولاتی مثل اعتیاد به پورنوگرافی، اعتیاد به ماستوربیشن، خود ارضایی و اینا، ممکنه اینم کم کم یاد گرفته دیگه. یعنی از اون ور زده شده. مثلا یه چیزی رو داریم، دیده بود اونایی که توانایی‌های اجتماعی برقرار کردن روابط هتروسکسوال ندارن،
کم کم به سمت پورنوگرافی کشیده میشن و بعداً اعلام میکنن که ما اینو خیلی بیشتر دوست داریم تا رابطه هتروسکسوال رو. خب اینم هست دیگه، یعنی که اینقدر چکش زده رفته اونور تو اون حالت مونده. پس باید اینو به عنوان یک چیز تو ذهنمون باشه که ممکنه این عوض شده باشه. پاسخش رو چجوری میشه در آورد؟ یکی از راه حل‌ها اینه که از کودکی این سوالا رو بپرسند. خب یعنی از بچه 5 ساله 6 ساله بپرسن ببین الان میری بیرون تو جمع استراب داری؟ که آره بابا میرم اونجا چی میشم. بعد این نوجوان اگه 15 سالگی اومد گفت من از تنهایی خودم لذت میبرم، وقتی تنها هستم انگار دنیا رو بهم دادن، همش با خودم خوب یه جوری فکرای خوب میاد سراغم، این نظریه رایان و دسی و این چی که گفتم باطل میشه. پس نشون میده این چکشه رو فرم دادی و به اون صورت درش آوردی. ولی تا الان شواهد اینو میگه، اون چند تا مطالعه‌ای که دنبال کردن، که اونی که از خلوت خودش لذت میبره وقتی 4-5 سالگی هم ازش پرسیدن دیدن نه اینجوری نبوده، که ترس داشته، استرابی بوده، تو جمع نمیدرخشیده، کم کم چون نمیدرخشیده یاد گرفته تو فرد تنهایی خودش. یعنی به عبارت دیگر راه خلوت از فرار از جمع نمیگذره. پس این نبافته جواب رو، واقعا اینجوری بوده. ولی میگم تا الان اینو میگه و چون خلوت دوست دارن یافته‌های خودشون رو تسری بدن، ممکنه سوگیری باشه. یعنی اگه یه زمانی مقالاتی پیدا شد که آدمایی هستن که همه این ویژگی‌های خوب خلوت رو توی اون بزرگسالی برآمده ایمرجنت 18 تا 30 سالگی نشون میدم، که 25 سال من بیرون نمیرم، اصلا لذت من اینه که پنجشنبه جمعه بشه در رو قفل کنم، گوشی رو خاموش کنم و بشینم با خودم مشغول باشم. اگر اینو میگه رو به گذشتهش واقعا ببینن تو 5 سالگی اینجوری بوده یا نه. 5 سالگی میگه نه 5 سالگی خیلی هم معاشرتی بود، خیلی هم دوست داشت، اصلا بچه خجالتی هم نبود، ولی بعداً این حس کرد که مثلا از اینو کشف کردم و دیدم این خیلی لذت بیشتر داره. این حرف تایید میشه و تا الان شواهد اینو میگه تا بعداً خلافش پیدا بشه. ولی این داستان چکشخوار بودن و اینکه چقدر مغز چکشخواره خیلی سواله. گفتم راجع به گرایش‌های جنسی هم همینو میگن. آیا ممکنه از یه جنس دلزده شدی و کم کم حس کردی با یک جنس دیگه راحت داری؟ آیا ممکنه؟ یا نه از روز اول اشتیاق به همون جنس رو داشتی؟ این از اون سوالای بنیادین روان ما هست. خب پس دیدیم این ارتباط هست. دیگه فکر کنم خسته‌تون نکنم و ساعت تقریبا 90 دقیقه داریم نزدیک میشیم، چون چند تا مبحث سبک دیگه هم میخواستم یادآوری کنم. بذارید یه مطلب کوچیک دیگه هم بگم که شاید خسته نشید. همین نویسنده نتا واینستاین به همراه همون ریچارد رایان معروف، اون رایان و دسی که گفتم رو نظریه self determination کار کرده، The Index of Autonomous Functioning، اومدن یک پرسشنامه دیگه ابداع کردن که این پرسشنامه رو من تو اسلاید 52 براتون گذاشتم. میگه ببین اونایی که خودمختاری بالاتر دارن خلوتشون اصیل تره. چند تا از سوالاشو با هم بخونم که ببینید خودمختاری اصیل یعنی چی. این فقط به درد خلوت نمیخوره، به درد کمال طلبی هم میخوره. به نظر من به درد حتی معاشرت‌های بین دو جنس هم میخوره. که مثلا شما آیا فرض کن میگی من مثلا با معاشرت با خانوم‌ها جنس مخالف راحت نیستم، این باعث شده که یک نوعی بی‌تمایل بشه، یا اینکه نه اصلا از ابتدای کار بی‌تمایل بشه؟ چون اینا خیلی فرق داره. چون معتقدن اگر واکنشی باشه شما میتونی پیشگیریش کنی یا میتونید مسیرش رو عوض کنی. و معمولا یک سنتی در روانشناسی هست که معتقدن واکنشی ها یعنی دیفنسیو ها اینا دردسر میشن برای آدم، اینا به رشد و تعالی منجر نمیشن. یعنی اگر شما احساس میکنی به خاطر حرف مردم این دارم کمالگرایی رو دامن میزنم، شما معمولا یه نقاش تاپ نمیشی. چه چیزی رو بهش میگن؟ میگن اصیل بودن. اصیل ها میگن برای دل خودشون کار میکنن، نه برای حرف مردم. مفهوم authenticity و authentic کسیه که برای دل خودش کار میکنه. حالا خودمختار و اصیل یعنی autonomous و authentic رو با این پرسشنامه قشنگ سنجیده. اسم پرسشنامه هست اندکس یا اون مقیاس کارکرد خودمختار. 15 تا سوال داره.
میگم پرسشنامه‌های خوبی داره که شما با اون مفهوم آشنات میکنه و یک جمله قشنگی هم اتفاقا نتا واینستاین توی به صورت طنز نوشته روانشناسا برای هر چیزی پرسشنامه دارن و اصولا مفاهیم رو فقط با پرسشنامه میفهمن و تعریف میکنن. تصمیمات من بیانگر ارزش‌ها و احساس‌های مهم من است. یعنی از ارزش‌هام برمی‌خیزه. کارهایی که انجام میدهم با ماهیت من منطبق هستند. اعمال من با آنچه هستم همخوانند. خویشتن و وجودم پشت تمام تصمیمات مهمی است که میگیرم. تصمیمات من الهام گرفته و تحت تاثیر آن چیزهایی است که میخواهم یا برایم مهم است. من کارهایی را انجام میدهم تا درباره خودم احساس بد نکنم. ببین اون 5 تای اولو دیدین؟ مثلا من فرض کن ورزش میکنم چون ورزش رو دوست دارم ورزشکار باشم. من کتاب میخونم چون کتاب خوندن رو دوست دارم، به مزه میده. ولی شماره 6 دیگه خودمختار نیستی، اصیل نیستی. میگم این باور روانشناسی که میگه وقتی از آوتنتیک یعنی اصیل دور میشی بیماری شروع میشه. من کارهایی رو انجام میدم تا درباره خودم احساس بد نکنم. مثلا فرض کن ورزش میکنم که اسم نکنم تنبلم و بعد وقتی اسم میکنم تنبلم مردم چی میگن؟ یعنی یه جوری از نفرت از خودم در میاد، یه جوری به خودت برس که بابا از خودت بد نمیاد. مثلا کتاب میخونم که به خودم نگم بی سوادم. لذت نیست، فقط برای فرار از این شماتت، فرار از سرزنشه. کارهای زیادی میکنم تا دچار احساس شرمساری نشوم. دوست ندارم انجام بدم، فقط میترسم خیت بشم. برای اینکه خیت نشم، آبروم نره، اون کارا رو انجام میدم. به طرف محبت نمیکنم، فقط برای اینکه بعداً آبروریزی نشه تو هیچ کادو نبردی کادو میبرم. حالا اینا رو بهش میگن قضیه کارکرد خودمختار. میگن اگه به خاطر حرف مردم، فرار از شماتت دیگران، فرار از احساس سرزنش خود یک کاری رو انجام میدی، این اصیل نیست. من خودم رو جهت انجام بعضی کارها وادار میکنم که بابا زشت دیگه، باید کار رو انجام بدی. دوست ندارم ولی باید انجام بدی. به بعضی چیزها خود را باورمند نشان میدهم تا دیگران مرا دوست بدارند. خیلی قشنگه. یعنی مثلا من خودم رو علاقمند به مطالعه نشون میدم که بقیه نگن این چه بیسواده یا چه آدم مثلا بیخیالی. یعنی به خاطر دیگران. اغلب به خود فشار میآورم و خود را وادار به کارهایی میکنم. من اغلب درباره اینکه چرا به طور خاصی رفتار میکنم میاندیشم و تأمل میکنم. وقتی با اضطراب یا ترس به وقایع واکنش نشان میدم، خیلی کنجکاوم دلیل آن را بدانم. من علاقمندم که دلیل اعمال و کارهای خود را بفهمم. من علاقه دارم دلیل رفتارهایم را بدانم. من دوست دارم که احساسات خودم را بررسی کنم. وقتی اومدن اینو نگاه کردن، دیدن 3 عنصر در مقوله خودمختاری پررنگه. یعنی آدم‌های اصیل. باید یه بحثی بذاریم چون این مفهوم رو من خیلی علاقه دارم. ببین مثلا یه مثال براتون بزنم. یه دانشمند اصیل به دنبال اینه که حقیقت رو کشف کنه. به دنبال اینه که ببین این معما باید حل شه. مثلا مثال براتون بزنم، اکثر ما در حل معماها اصیل عمل میکنیم. یعنی این احساسی که یواشکی رفتم جوابو دیدم یا تقلب کردم خرابش میکنه. دیدین شما این کارو نمیکنی و اگرم این کارو کردی دیگه اون مزه رو بهت نمیده، برای اینکه حل معما برات اصالت داره. اون دانشمندی که میگه ببین من عجیب میخوام اینو قضیه رو بدونم، این میشه اصیل یا اوتنتیک. ولی اونی که میگه ببین میخوام چاپ کنم اسمم بشه دانشمند، میخوام مدال بگیرم، میخوام اسمم بره تو اون بروشورا، میخوام مرد نمونه سال بشم، میخوام مردم بگن این چقدر باسواده، میگن این دیگه اوتنتیک نیست، این اصالت نداره. و خیلی هم میگن اتفاقا، حالا اینم یکی از اون سوالای خیلی مهم روانشناسی سازمانی و رشد فردیه، میگه آیا با غیر اصالت هم میتونی رشد کنی؟ یعنی اگه همش هم مقامت اینه که امتیاز بیاری و نمره بیاری و نمیدونم توی ارتقا و ارزشیابی‌ها بالاترین بشی، آیا این میتونه به کشف اصیل علمی منجر بشه؟ یا اونایی که کشف اصیل علمی میکنن اوتنتیکن؟ حالا تو سیاست اینو داریم، تو هنرم اینو داریم. مثلا من خب چیزی درست کنم زود بفروشم یه پولی درارم، این میشه اوتنتیک نیست. ولی نمیدونم حس میکنم این قشنگ باید باشه، به دل خودم بچسبه. یکی از چیزهای دیگه که ما تو اصیل بودن یا اوتنتیک داریم اینه که اگه دیگران متوجه فریب شما بشن نشن، باز لذت به شما نمیده. خودم میدونم تقلب کردم، خودم میدونم شاید اول نشدم، حالا نفهمیدن، من سوالا رو پس و پیش زدم، پارتی بازی شد، من سوالا رو از قبل داشتم، پس احساس خوب بهم نمیده.
خب حالا همین اوتنتیک رو شما نگاه کردید، در مورد خلوت هست. اینکه خودم دوست دارم، نه اینکه به خاطر حرف مردم هست. پس خودمختاری چند تا ویژگی داره. یکی اینکه خودم دوست دارم و عاملشم، به خاطر ساز دیگران نمیرقصم. اینکه باید کار علمی بکنی چون گفتن مثلا کار علمی ارزش داره، باید حتما مطالعه بکنی چون دیگران نگن چه بیسوادی، باید حتما ورزش کنم که دیگران شکم من نگاه میکنن مسخرم نکنن. این فرق داره با اونی که من عجیب لذت میبرم وقتی خودم رو فیت میبینم. جالبه، این به نظر میاد تو روان متفاوته. و بالاخره سوم خودشناسی بود. سوالات آخرش رو دیدی؟ من علاقمندم دلیل اعمال و کارهای خود رو بفهمم. یه جور اون انعکاس برخیشتن، تأمل برخیشتن که گفتم یکی از ویژگی‌های خلوته، اینجا خودش رو نشون میده. پس معمای کتاب تقریباً به اینجا رسید که خلوت اصیل خلوتی است خودمختار، به خاطر دیگران و فرار از دیگران نیست و اون لذت ذاتی و درونی داره. میگم ولی اون سوالی که آیا لذت ذاتی و درونی اصولاً ممکنه؟ چون معمای فلفل هم داریم دیگه. یه عده میگن از فلفل خیلی لذت میبرم، ولی یکی میگه ببین اولش لذت نمیبردی، فشار جمع و خانواده و اینا کم کم یادت داد لذت ببری. آیا تنهایی هم اینجوریه؟ نمیدونم. ولی روانشناسی فعلی که حاکمه لااقل بر اساس این پرسشنامه ها برای شما روشن میکنه که کی مشکل داره و عاقبت به خیر میشه و کی نمیشه. یه جمله قشنگ داره، حیفم اومد بهش استناد نکنم. اگر خودمختاری یعنی آزاد باشی تا هرچه میخواهی انجام دهی، اصیل بودن یعنی authenticity، آزاد بودن برای اینکه هر که خواستی باشی. Being free to be who you are، یعنی برای دل خودم کار میکنم، دوست دارم همون باورهای خودم رو عمل کنم و به ساز مردم نرقصم. خب فکر کنم 90 دقیقه دیگه اگر موافق باشین دیگه بحث باشه. در اسلاید 62 یک کتاب جالبتر براتون معرفی میکنم، The Handbook of Solitude، اون کتاب درسی خلوت. این به چاپ دومش رسیده و رابرت کاپلان اون رو نوشته. کاپلان می نویسن. این به نظر من کتاب خیلی فنی تریه، فقط 500 صفحه است و توی اون کتاب بحثای خیلی قشنگی داره. اگر موافقین این کتابم بذارم تو فهرست معرفی. منتها طبعا دیگه 500 صفحه رو نمیشه خلاصه کرد، ولی چند تا فصلش خیلی جالبه. یکی از فصلاش مقاله‌ایه که در اسلاید 63 داریم، The Theory of Emerging Adulthood 20 Years Later، نظریه اون بزرگسالی برآمده 20 سال بعد. مقاله مال 2021 چون تقریبا سال 2001 گفتم جفری آرنت اون مقوله یه چیز رو مطرح کرد، بزرگسالی برآمده. مثلا یه اعداد رو نگاه کنیم بد نیست. 1996 این مال آمریکاست ولی فکر کنم تو ایران هم همچین دور از این نباشه. 1996 میشه چند سال پیش؟ 30 سال پیش تقریبا. 30 سال پیش سن متوسط ازدواج زنان 25 سال بوده، مردان 27 سال بوده. الان 2019 یعنی 20 سال بعدش شده 30 سال زنان و 32 سال مردان، یعنی 5 سال رفته بالا. یک بزرگسالی پیدا شده بین 18 تا 30 سالگی که افراد توش اولا معتقدن الان وقت یه سری کارهاییه که بعداً نمیتونی بکنی. یعنی این ذهنیت شکل گرفته که تو این دوره باید بهتر کنی، همه کار بکنی. مثلا مسافرت بری، اگه شده مواد بزنی، حتی اگر شده پارتنرها رو متعدد تجربه بکنی، نمیدونم یه زندگی بی دغدغه داشته باشید. حتی تنبلی و نداشتن شغل و علاف بودن یک ارزش تلقی شه. عجیبه. ببینید و کار درس حسابی هم نداری و بیشترش هم تو خلوتی و بعدش از توی این در بیای تو 30 سالگی. گفتم این جفری آرنت این رو مطرح میکنه و میگه نمیدونیم یه اتفاقی تو انسان ها افتاده و تو تقریبا همه دنیا داره میفته. یه جوری اونجا دیگه خیلی دنبال کار و درآمد و آینده نگری و اینا نیستی
و این یه ارتباط تنگاتنگی هم با مقوله خلوت داره. اگرم پول در میاری خیلی هدفمند نیست، پول رو برای گذران روز در میاری. جالبه بیشتر تصمیماتت یه اصطلاحی هست میگه sliding versus deciding، یعنی تصمیم نمیگیرم، همینجوری خود به خود تو اون مسیر افتادم. مثلا چی شد با این فرد ازدواج کردی؟ نمیدونم، همینجوری رفتیم جلو، بعد دیگه نفهمیدیم چی شد اصلا. مثلا رفتی این کارو کردی، این زمین رو معامله کردی، نمیدونم، الکی. یعنی به نظر میاد همه چی الکی اتفاق میفته و این یکی از اون ویژگی‌های جالب اون دوره هست. حالا من فکر کنم اون کتاب خیلی پیچیده‌تره و چون این مقدمه رو خدمتتون گفتم، اگر موافقین جلسه امروز رو تموم کنیم، یک فرصت دیگه این کتاب رو بخش‌هایش رو خدمتتون معرفی کنم در مورد مقوله اجتناب، خجالتی بودن و همین مسئله بزرگسالی برآمده. این بزرگسالی برآمده خیلی از سوالا رو جواب میده، چون یکی از ویژگیاش اینه تو خونه میمونی، کار خاص نمی‌کنی، حشیش میکشی. و من خیلی از مراجعین رو دیدم اینجوریان و همه سوال می‌کردن چرا این اینجوری شده؟ ما تو خانواده‌مون اصلا اینجور آدمی نبوده. میگه خب بزرگسالی برآمده است. و بزرگسالی برآمده چرا اتفاق افتاده؟ آیا چون سن ازدواج رفته بالا یا این ایجاد شده باعث شده سن ازدواج بره بالا؟ بعضیا میگن اقتصاده، یعنی جهان از نظر اقتصادی جوری شده که شما دیگه تو 20 سالگی نمیتونید تصمیم بگیرید، باید همینجوری یه مدت الاف بگیرید. بعضیا اینو میگن رشد شدید تکنولوژی، یعنی شما تو 20 سالگی هنوز مغزت خیلی چیزا رو یاد نگرفته. یعنی اون آدم 20 ساله یک 15 ساله قدیمه، یعنی از نظر فکری میبینی هنوز کودکانه است، هنوز ذوق و شوق‌های کودکانه داره. و البته طول عمرم کشیده شده. یه دلیل سادهش میتونه باشه طول عمر کشیده شده. مردم اون زمان 60 سال عمر می‌کردن، الان 80 خورده 90 عمر میکنن. پس اگه همینجوری کشیده شده، یه 10 سال این وسط اضافه اومده، این 10 سال یه صفات جالبی رو ایجاد کرده که مثلا جدی نیست زندگی. میگن با جدی نمیگیره، مثل که اصلا شغل، مسئولیت، ازدواج، اینا جدی، همه چی رو داره به شوخی برگزار میکنه، به سنبل میکنه. آره، راجع به این اگر خواستیم بیشتر صحبت کنیم. خب دوستان عزیز، دیگر خستتون نکنم، اسلایدها رو هم میذارم خدمتتون. بریم تا یک جلسه دیگه. امیدوارم این جلسه براتون قابل استفاده بوده باشه. همین امشبم اسلایدها رو میذارم تو تلگرام، این رو هم امیدوارم سیو بشه، تا اینجا که قطع نشد ظاهرا، سیو بشه و در یوتیوب و تلگرام هم در خدمتتون باشم. تا جلسه بعد، خدا نگهدار. ممنون از حضورتون، تا این وقت شب متصل باقی موندید و به عرایض من گوش دادید. خدا نگهدار.